به نام خدا، با عرض سلام خدمت همه عزیزان و علاقه‌مندان زبان انگلیسی، دوستانی که به تازگی به ما ملحق شدن و دوستانی که از قبل در خدمتشون بودیم. با هم سطوح مبتدی و وان امریکن انگلیش فایل رو کار کردیم. برای دوستانی که به تازگی به ما ملحق شدن باید بگیم که روش سرفصل این کتاب به این شکل هست که 12 درس هست. این کتاب به 6 قسمت تقسیم شده، یعنی یونیت 1 و 2 با هم هستن، 3 و 4 با هم هستن. در یونیت 1 پارت A داریم، پارت B و پارت C و یه پارت هم پرکتیکال انگلیش داریم. در پارت A به عنوان مثال ما گرامر، وکب و پرونانسیشن رو کار میکنیم. در گرامر میگیم چه درسایی داریم، وکب یا واژگان چه چیزهایی داریم، در پرونانسیشن چه چیزهایی رو مرور میکنیم. ABC رو که تموم کردید یه درس ویدیو هست که با هم یه داستان ویدیویی رو که از مبتدی شروع شده داریم ادامه میدیم، اون رو هم ادامه خواهیم داد. در یونیت 2 ABC داریم، دیگه پرکتیکال انگلیش نداریم. اونجا ریویو اند چک داریم که یونیت 1 و 2 رو با هم دیگه میایم مرور میکنیم، تمرینات گرامری، وکب، پرونانسیشن، لیسنینگ، ریدینگ و همه 4 مهارت رو اونجا تست میگیریم و میبینیم که چه کار انجام دادیم. اونجا سعی کنید تمرین رو خودتون انجام بدید و بعد به ویدیویی که آماده کردیم مراجعه بکنید و تمرینات رو از روی اون چک بفرمایید. در انتهای کتاب هم یه سری ضمایمی وجود داره، کمیونیکیشن هست، وکب و گرامر هستن که اونها رو بنا به نیاز کار خواهیم کرد. وکب و گرامر رو حتما کار میکنیم، یعنی تدریسشون میکنیم، و کمیونیکیشن رو یه سری به صورت اجمالی توضیح میدیم، چون یه کاری هست که کمیونیکیشنی هست، یعنی باید شما با دوستتون این ارتباط رو برقرار بکنید، با هم تمرین بکنید و انجام بدید. این تکلیف هومورکی خودتون هست. در بالای هر درس هم این عناوین رو میبینید. GVP میبینید که برای گرامر، وکب و پرونانسیشن هست. عنوان درس رو میبینیم و ادامه درس رو با هم خواهیم داشت. این درس مروری بر درس‌های گذشته هست و یه سری مواردی که جدید هست و اضافه میکنه. در قسمت گرامر ما past tenses، زمان گذشته رو مرور میکنیم. vocab، common verb phrases، spelling and numbers، افعال عبارتی یا فعل‌های عبارتی رایج و قوانین سپلینگ و اعداد رو کار میکنیم. چطور اسم رو اسپل میکنیم، اعداد رو چطور میخونیم، مرور کامل هست. در پرونانسیشن vowel sounds رو کار میکنیم، صداهای مصوت مثل A, E, I, O, U و از این قبیل. The alphabet که الفبا هست. The topic of this unit is Where are you from? اهل کجا هستید؟ یه سوال WH هست، باید پاسخ بلند بهش بدید. Where are you from? For example, I am from Iran. در قسمت بابل یا حبابی What do you do? What do you do? گفتیم What do you do؟ شغل رو میپرسه. It means what is your job? شغل شما چیه؟ و پاسخ میده I'm in college. I'm in college. در امریکن به دانشگاه میگیم college. بیشتر کاربرد داره که میگن college. University هم میتونیم بگیم. در بریتانیایی کالج به یک آموزشگاه های خاص تخصصی گفته میشه و به دانشگاه یونیورسیتی به صورت کلی گفته میشه در بریتانیا. خب در قسمت پایین یه سری جمله های رو میبینیم که یه سری از کلماتشون نیستن. این کلمات رو باید ما کامل بکنیم که در قسمت پایین A میگه complete the questions with a verb. سوالات رو با یک فعل کامل بکنید. در زیر شاخه home and family، خانه و خانواده، 6 تا سوال آورده. سوالا 3 تاش WH هست و 3 تا yes or no هست. Where you from? Where are you from? Where are you from? اهل کجا هستید؟ اگر خواستید پاسخ هم میتونید بدید و بگید I'm from Iran for example. I'm from Tehran in Iran. Where were you born? کجا به دنیا آمدید؟ گفتیم که ساختار تولد به این شکل هست. I was born تلفظ born و سوالش Where were you born? کجا به دنیا آمدید شما؟ Where was he born? Where was she born? پاسخ میدیم He was born in تبریز for example. She was born in Los Angeles. سوال بعدی WH Where do you live? کجا زندگی میکنید؟ Live تلفظش
live. Where do you live? کجا زندگی میکنید؟ I live in, for example, the name of a city. Do you in a house or an apartment? Do you live in a house or an apartment? Live, L-I-V-E. آیا در یک خونه یا آپارتمان زندگی میکنید؟ A house, an apartment. به خاطر اپارتمنت صدای A داره در ابتدا، ما باید براش an بیاریم. Do you have any brothers and sisters? آیا خواهر و برادری داری شما؟ Do you have any brothers and sisters? any رو گفتیم برای سوالی میاریم. Do you have any pets? آیا حیوان خونگی دارید؟ pet حیوان خونگی هست، جمعش کرده، plural شده. Do you have any pets? Yes I do. No I don't. به این صورت سوال WH و سوالای yes or no رو پاسخ میدیم. بریم قسمت 2 Job and Studies. شغل و تحصیلات. What do you do? What do you do? گفتیم what do you do یعنی what is your job? What is your occupation? What is your career? شغل شما چیه؟ I'm in college. I'm a student. I'm an engineer. I'm a teacher, for example. سوال بعد where do you work? Where do you work? کجا کار میکنید؟ پاسخ بلند میخواد. I work in a bank, for example. Do you like your job? Do you like your job? آیا شغلتون رو دوست دارید؟ Yes, I do. No, I don't. What school or college do you go to? به چه مدرسه یا دانشگاهی میرید؟ Do you go to? What year are you in? What year are you in? حالا دانشگاه میرید شما. سال چندمی هستید. For example, I'm in the first year or in the second year or in the third year. جلوتر که رفتیم کلمات sophomore, junior و غیره رو هم یاد میگیریم. Can you speak any other languages? Which? آیا هیچ زبان دیگه میتونی صحبت بکنید؟ کدومشون رو؟ Yes, I can. No, I can't. For example, I can speak Arabic. I can speak, for example, French. Where did you learn or study English before? قبلا انگلیسی رو کجا خوندی؟ Learn یاد گرفتی، study خوندی. Free time. Free time وقت آزادمون هست. What kind of music do you listen to? چه نوع موسیقی گوش میکنی؟ Do you listen to? What kind of? چه نوعی؟ What kind of music? What kind of car? What kind of house? چه نوع خونه‌ای؟ چه نوع ماشینی؟ Do you play a musical instrument? آیا هیچ آلت موسیقی رو می نوازی شما؟ Do you play a musical instrument? گفتیم برای نواختن وسایل موسیقی از فعل play استفاده می کنیم و اگر اسم اون آلت موسیقی رو آوردیم باید حرف تعریف د رو قبلش بیاریم. به عنوان مثال I play the piano, I play the guitar or I play the violin. Which میتونید پاسخ بدید. همینطور که عرض کردم میگید I play the piano, I play the guitar or I don't play any musical instrument. من هیچ آلت موسیقی رو نمیزنم یا نمی نوازم. Next question. What TV shows do you like or watch? چه برنامه‌های تلویزیونی رو شما دوست داری یا تماشا میکنید؟ اینا WH هست، باید پاسخ بلند بدی بهش. Do you play any sports? آیا هیچ ورزشی رو انجام میدی شما؟ Do you play any sports? Which ones? Which ones یعنی کدوم ها؟ Which one بدون اس یعنی کدوم؟ What kinds of books or magazines do you read? چه نوع کتاب‌هایی و مجلاتی رو میخونید؟ What kinds of چه نوع جمع بسته شده books or magazines. اینجا گفتیم what kind of music چه نوع موسیقی. How often do you go to the movies? To the movies سینما هست در امریکن.
هر چند وقت یه بار به سینما میرید. How often? What did you do last weekend? What did you do last weekend? آخر هفته قبلی چه کاری انجام دادی؟ گذشته هست، باید با گذشته جواب بدید. For example, I went to the movies. I had lunch with my friends. خب قسمت A رو که با هم انجام دادیم. We completed the question with a verb. B 1.2 listen and repeat the free time questions. Copy the rhythm. خب آشنا هستید با این عنوان. برای دوستان جدید بگیم که باید به این قسمت گوش بکنید. فایل صوتی 1.2 رو بذارید، گوش بکنید به سوالات و تکرار بکنید. جایی که میگه copy the rhythm یعنی دقت بکنید ریتم سوال چطوری هست. مثلا سوالای WH چطوری گفته میشن، سوالای yes or no چطوری خونده میشن. سوال WH خود WH هست که استرس زیادی میگیره و از بالا به پایین معمولا خونده میشه. سوالات yes or no به سمت پایین به بالا خونده میشه. Do you play a musical instrument؟ به این صورت. و کلماتی که مهم هستن استرس بیشتری میگیرن. دقت بفرمایید و به فایل صوتی گوش کنید و تکرار بکنید. Sentence stress. Remember that we usually stress the important words in a sentence. The ones that carry important information say the other words less strongly. For example, where are you from? What do you do? به خاطر داشته باشید که معمولا ما کلمات مهم رو در یک جمله استرس میدیم، اونی که ارزش اطلاعاتی بیشتری داره، و کلمات دیگر رو آرومتر میگیم. Where are you from? Where کجایی رو میخوایم بپرسیم. Where are you from? From برامون اهمیت داره. What do you do? چه کار میکنی؟ قسمت C. In pairs ask and answer the questions. با دوستتون بیایید سوالات رو بپرسید، همونطوری که خوندیم پاسخش رو هم بدید. دوستتون بپرسه یا شما دوستتون بپرسید، تمرین مرور بکنید و سپیکینگ انجام بدید. Can you find at least one thing from each section that you have in common? خب میتونید در هر یکی از این بخش ها حداقل یک پاسخی رو پیدا بکنید که با همدیگه مشترک باشه، یعنی با دوستتون پاسختون یکی باشه. مثلا we live in the city، ما در شهر زندگی میکنیم، یا برنامه‌ای که نگاه میکنید یکی باشه. وبسایت مجموعه زبان ایرانی. بریم صفحه بعد. Page 5 Grammar. Part 2 Grammar. Word order and questions. ترتیب واژگانی رو میگیم word order. Word order and questions ترتیب واژگانی در جملات سوالی هست. A. Reorder the words to make questions. Order مرتب کردن، reorder بازسازی کردن هست، مرتب چیدن هست. کلماتی که در پایین میبینید در یک جمله هستن، به هم ریخته هستن، میخوایم question بسازیم. چطور question میسازیم؟ یه نکته کلیدی بگیم، اونهایی که WH هستن در ابتدا میان، WH ها در ابتدا میان، و اونهایی که غیر از اون هستن فعل کمکیشون رو در ابتدا میاریم. با هم نمبر 1 کار میکنیم. Where were your parents born? Where بعدش یه فعل داریم. Where your parents born. والدین شما کجا به دنیا آمدند؟ شما کجا به دنیا آمدید؟ Where were you born? حالا ممکنه که به جاشون اسم داشته باشیم. Where was Ali born? Where was Maria born? Where were Ali and Maria born? به این صورت. Number 2. Where is our teacher from? معلم ما اهل کجا هست؟ Where is our teacher from? Where are you from? Number 3. How do you spell your name? How do you spell your name? For example, my name is Ali. I say it's A-L-I. Number 4. Did you go out last night? Did you go out last night? شب گذشته بیرون رفتید شما؟ خب بریم part B. Page 126 Grammar Bank 1A. Learn more about word order and questions and practice it. با این علامت باید برید به ویدیو کلیپ گرامر قسمت 1A رو که در همین پوشه قرار گرفته رو برید ملاحظه بفرمایید
1A که تموم شد میتونید گرامر رو تا انتها ادامه بدید، تمامش بکنید و یا اینکه برگردید بیایید ادامه درس رو با هم از اینجا داشته باشیم. Part C. Stand up and ask different students the first question until somebody says yes. بلند شید و از دوستاتون حالا در منزل یا در کلاس اولین سوال رو بپرسید تا اینکه یه نفر پاسخ بله به شما بده، بگه yes. Then ask the follow-up question. بعد از اینکه جواب yes گرفتید سوال بعدی رو ازش بپرسید. Continue with the other questions asking different students. این کار رو با دوستاتون انجام بدید، ادامه بدید، همینطور سوال بپرسید و پاسخ که گرفتید یه سوال دیگه در ادامه همون، در توضیح همون سوال بپرسید. به عنوان مثال Do you drink a lot of coffee? آیا قهوه زیادی می نوشید؟ Yes I do. خب حالا که yes گرفتید پاسخ هم مشخصه. Yes I do چون yes و no هست. Yes I do. دوباره سوال میپرسید How many cups of coffee do you drink? چند فنجان قهوه می نوشید؟ و پاسخ باید بگه حالا هر عددی 5 cups a day 4 cups of coffee a day و یا غیره. سوالات به این ترتیب هست. در زمان حال داریم و past که گذشته هست present. Drink a lot of coffee or tea. How many cups? میپرسید Do you drink a lot of coffee or tea? با هر کدوم از اینا میتونید بپرسید. یه سوال yes و no میپرسید، پاسخ yes میگیرید و میپرسید How many cups of coffee or tea do you drink? و پاسخ دوباره باید بگیرید. For example, I drink 2 cups of coffee every morning. سوال بعد رو به این صورت میپرسید Do you go to bed early during the week? During the week یعنی روزهای هفته، روزهای کاری، بجز weekend. در طول هفته زود به رخت خواب میرید؟ وقتی پاسخ yes گرفتید میگید What time do you go to bed? و پاسخ میدید I go to bed at. Spend a long time on Facebook every day. How long? Do you spend a long time on Facebook, on Telegram, on the internet every day? How long? How long do you spend, for example, on Telegram, on the internet? خب پاسخ رو هم که مشخصه I spend 2 hours a day. به این شکل. حالا باید past یا گذشته رو بپرسیم. Have a big breakfast today? Did you have a big breakfast today? آیا امروز صبحانه کاملی خوردی؟ صبحانه سنگین خوردی؟ What did you have? What did you have? باید گذشته بپرسید. چی خوردی؟ Go somewhere nice on Saturday. Go somewhere nice on Saturday. Did you go somewhere nice on Saturday? روز شنبه جای خوبی رفتی؟ تعطیلات بوده. جای خوبی رفتی؟ پاسخ میگه yes. Yes I did. و شما میپرسید Where did you go? کجا رفتی؟ See a good movie last week? Did you see a good movie last week? هفته گذشته فیلم خوبی دیدی؟ What movie was it? و یا What movie did you see? چه فیلمی دیدی یا چه فیلمی بود؟ به این صورت سوالات بالا رو با present میپرسید، با present جواب میدید، با سوالات پایین رو با past میپرسید و با past هم جواب میدید. مرور میشه براتون. Pronunciation. Vowel sounds, the alphabet. A. 1.5. Look at the sound pictures. What are the words and vowel sounds? Listen and check. خب برای دوستانی که این موضوع براشون بار اول هست بگیم که اینها علائم آوایی یا فونتیک هستن از مبحث آواشناسی. برای اینکه بگیم هر صدایی چه علامتی داره، یک علامت مشترک که همه زبان آموزان همه کشورها بتونن اون رو یاد بگیرن، یه سری علائم آوایی مشترک گذاشته شده. به عنوان مثال صدای A رو در انگلیسی خواستیم به دیگران نشون بدیم، حرف A و I رو میزنیم و میگیم این صدای A هست. صدای train رو میگیم train، به این صورت صداش هست. tree صدای ای رو با یک علامت I به این شکل نشون میدیم، آی که نقطه داره بالاش. tree صدای ا رو با این علامت نشون میدیم که نشان egg هست. egg. صدای آی رو به این شکل میگیم مثل بایک، با ای و آی نشون میدیم. صدای او رو در امریکن به این شکل نشون میدیم او، یه او و یه علامت
horseshoe که این شکل هست، نعل اسبی. مثل phone. صدای او رو به این شکل با حرف یو نشون میدیم، مثل صدای کلمه boot. صدای R رو به این شکل نشون میدیم، A و R، مثل car. B page 166 sound bank. Look at the typical spellings of these sounds. خب به صفحه 166 میتونید مراجعه بکنید. در تمامی این کتاب ها بانک صوتی وجود داره، قسمتی که در انتها هست. شما باید اونجا فونتیک بلد باشید یا آواشناسی رو بلد باشید بتونید مرور بکنید. فونتیک هم که عرض کردم همین علائم آوایی هست، حتما یاد بگیرید چون نیاز دارید به اینها. در دیکشنری میتونید کلمات رو چک بکنید، یه جاهای دیکشنریتون فایل صوتی رو نداره و یه جای تمامی لهجه ها رو براتون نخواهد گذاشت، صداها رو. شما نیاز دارید یه جایی امریکن یا بریتیش رو بتونید جدا کنید از هم دیگه. اونجا براتون علائم آوایی رو میذاره، ممکنه صوتش وجود نداشته باشه. نیاز هست یاد بگیرید چون جایی که میخواید اسمتون رو اسپل بکنید یا اسم جایی رو اسپل بکنید یا بشنوید کسی که داره براتون اسپل میکنه میخواید بنویسید، اونجا این علائم به شما کمک خواهد کرد. تفاوت بین چند صدا باعث میشه که اسمی رو اشتباه تایپ کنید. میریم قسمت C. Add these letters to the circles. Circles دایره ها هستن. خب یه سری حروف داریم در اینجا، میخونیمشون E, G, H, J, M, O, R, W, X, Y. ما باید این حروف رو بیاریم در این سرکل ها قرار بدیم. هر کدوم از این سرکل ها یک صدایی داره یا علامت آوایی داره، مثل A که ترین رو داره نشون میده. حروفش K, A و غیره رو باید خودمون بذاریم. سرکل بعدی صدای E باید بده، مثل B, C, D و غیره. خب به ترتیب کار میکنیم. A مثل A, K, H و J. این حرف رو یادتون باشه H بخونید. H. علامت بعدی صدای E داره که به ترتیب میخونیم از اینجا P, T, V, Z, B, C, D و دو تا حرف رو باید اضافه کنیم E و G. این امریکن هست. Z در امریکن میگیم و Z در بریتیش. صدای بعدی صدای E هست، مثل F, L, S, N و دو تا حرف دیگه باید اضافه کنیم M و X. Next circle shows I, like bike. I و Y. Y. And the next circle shows the O sound. O like phone. O, O. The next circle shows U, like Q, U, and W. And the last sign shows R, like car. R, the letter R. صدای حرف R. میام اینجا میذاریم رو. 1.6 Listen and check. Practice saying the letters in each circle. خب به فایل صوتی 1.6 در دستگاهتون گوش بکنید و چک بفرمایید. Part E. Ask and answer with a partner. خب با یه دوستتون بیایید پرسش و پاسخ داشته باشید. Do you usually get in touch with your friends by phone, email or Facebook? آیا معمولاً با دوستاتون از طریق تلفن، ایمیل و یا فیسبوک ارتباط میگیرید؟ تماس میگیرید. Get in touch تماس گرفتن. With your friends با دوستاتون. By phone, by email, by telegram, by Facebook. این سوال رو شما میپرسید، دوستتون پاسخ میده و یا عکسش. Yes, I do. I usually get in touch with my friend by phone, for example. Do you have an iPod or MP3 player? What kind? آیا آیپاد داری یا MP3 player داری؟ چه نوعشو داری؟ Do you often watch DVDs? What kind? آیا اغلب DVD تماشا میکنی؟ چه نوعشو تماشا میکنی؟ For example, I watch action movies. Do you watch ESPN, CNN or MTV? آیا این کانال ها رو نگاه میکنی؟ تماشا میکنی؟ میتونید پاسخ بدید yes or no. Do you have any friends from the US or the UK? آیا از ایالات متحده و یا بریتانیا دوستی دارید؟ Yes, for example, I do. I have a friend from the US
or from the UK. حرف تعریف the رو هم ببینید برای US و UK میاریم حتما. اما برای بسیاری از کشورها این حرف تعریف نیاز نیست که در درس‌های بعدی حتما توضیح خواهیم داد. Part 4 Spelling and Numbers. A 1.7 Listen and write 6 first names. گوش بکنید به فایل صوتی 1.7 در دستگاهتون و 6 اسم رو بیایید بنویسید. اسمهایی که میگه رو سپل میکنه، مسلما دیگه اسپلش رو بلد هستید. مثلا اسم اول رو جورج میگه و اسپل میکنه GEORGE و باید بنویسید. تمرین سختی نیست و میتونید انجام بدید. میریم قسمت B Communication. What's his name? How do you spell it? A page 100 B page 106 که در ویدیو کلیپش مراجعه بفرمایید کمیونیکیشن توضیح میدیم که چطور باید این تمرین رو انجام بدید. C How do you say these numbers? این شماره ها رو چطوری میخونید؟ این اعداد رو چطوری میخونید؟ نکته‌ای که باید بگیم این هست که عددهای بین 13 تا 19 رو فقط صدای تین در انتهاش بیارید TEEN و استرس رو هم روی همین تین بذارید. عددهای 10 تایی مثل 30 40 50 و غیره رو باید فقط بگید T. مثلا 13 اگر 14 بشه 14 15 16 17 18 19. برای اعداد 30 40 50 30 40 50 60 70 80 90 به این شکل و 76 100 و یا 150. بعد از اینکه 100 تایی رو گفتید برای دهگان که میخواید بگید یه اند بذارید 150 375 600 1500 2000 10500. یادتون باشه بعد از این اعداد ما حرف جمع S رو نمیاریم، نمیگیم 2000s. یادتون باشه فکر نکنید بگیم 1000 2000s. اصلا این کار کاملا اشتباه هست. جمع نبندید اعداد رو. یه جاهای خاصی هست که در درس‌های گذشته گفتیم، به اونجا رسیدیم حتما توضیح خواهیم داد که چطوری گفته میشه. حتما پس میگید 1000 2000 3000 1 میلیون 2 میلیون. اینها اس نمیگیرن هیچ کدومشون. Part D 1.8 Listen and write the numbers. فایل صوتی 1.8 رو گوش بکنید و اعدادی رو که میشنوید بیایید در جلوی شماره ها قرار بدید. متن خود لیسنینگش خیلی مهم نیست، اگر میتونید برای خودتون پیاده سازیش بکنید، ولی به هر حال پاسخی که نیاز داریم اینجا مهم هست. به عنوان مثال نمبر 1 گیت باید بعدش عدد بذارید. نمبر 2 مایلز رو داره اشاره میکنه، مسافت رو باید عددش رو بیایید بگید و به همین شکل. فایل صوتی 1.8 رو با هم به عنوان نمونه گوش میکنیم و تمرینش رو بعدش انجام میدیم. 1.8 1. Passengers on the JetBlue flight to San Diego, please go to gate number 40, where this flight is ready to board. 2. How far is it from New York City to Boston? I'm not sure. Let's Google it. Ah, it says here 244 miles. 3. Hello? It's Ben. I'm at the train station. Do you have Maria's cell phone number? Yes, just a minute. Okay. It's 212-555-8847. 212-555-8847? That's right. 4. Where do you live in Florida? I live in a town near Miami. How big is it? It's small. The population is only about 2,500 people. 5.
Can I have 2 sodas and a bottle of water, please? 2 sodas? Yes, and a bottle of water. How much is that? $6.15. Sorry, 50 or 15? 15. $6.15. بله میریم به قسمت E. Interview your partner and complete the form. Interview یعنی مصاحبه کردن. با دوستتون یه مصاحبه ای رو انجام بدید و فرم رو تکمیل بکنید. Student information. First name میدونید اسم کوچیکتون هست. به عنوان مثال محمدرضا. Last name فرامرزی فر. Address for example number 55 اول پلاکتون رو میگید. انقلاب استریت خیابون انقلاب. تهران ایران. به این شکل. فون نمبر میتونید بخونید یا میگید 0 یا میگید O فرقی نداره. به عنوان مثال 09111537263 این شماره من هست. ایمیل ایمیلتون رو هم به این شکل میگید فرامرزی فر @ و یا @gmail.com این هم آدرس ایمیلتون. حالا سوال میپرسید به چه شکلی میخواید بپرسید؟ What is your first name? What is your last name? What is your address? What's your phone number? What's your email address? به نام خدا Unit 1 Part B Charlotte's Choice انتخاب شارلوت. در این درس در زمینه گرامر Simple Present حال ساده رو مروری داریم بر اون. Describing people vocabمون هست توصیف آدما. Appearance and personality ظاهرشون و میخوایم از لحاظ شخصیتی بگیم چطور هستن توصیفشون رو یاد میگیریم. و pronunciation final S or ES اسی که در انتها میاد حالا برای verb یا برای noun چطور تلفظ میشه تو موقعیت‌های مختلف. در حباب I like good books من از کتابای خوب خوشم میاد. He doesn't like sports اون از ورزش خوشش نمیاد. 1 vocabulary describing people 1.9 listen to a man describing his friend and check her picture. خب به فایل صوتی 1.9 گوش بکنید و ببینید که یک فردی یه آقایی داره دوستش رو توصیف میکنه و تصویر دوستش رو کنارش رو باید چک بزنید ببینید کدومی که از این تصاویر هست. به فایل صوتی گوش کنید بعد این قسمت رو با هم به تفصیل انجام خواهیم داد. اوکی. Part B listen again. What 2 questions does Luke's friend ask him? دوباره گوش کنید ببینید اون 2 سوالی که دوست لوک ازش میپرسه چه سوالاتی هست. How does Luke answer the second question? لوک به سوال دوم چطور پاسخ میده؟ خب سوالا به این شکل هست What does she look like و What is she like. در پایین توضیح میاره اینجا میگه با هم بحث میکنیم تو این زمینه. وقتی میگیم What does she look like یعنی tell me about her appearance یعنی در مورد ظاهرش به من بگو. Is she tall? Short? What color hair does she have? قد بلند هست؟ کوتاه هست؟ و موهاش چه رنگی هست؟ و وقتی میگیم که what is she like یعنی tell me what kind of person she is. What is she like یعنی چه نوع آدمی هست. Is she friendly? Is she shy? Is she angry for example? Is she nervous? Is she happy? آیا با محبت، خجالتی، عصبی، ناراحت، شاد هست و غیره. اینو با like میپرسیم. Look like به نظر رسیدن تو ذهنتون باشه. Look like شما میبینید. وقتی میگیم what is she like, what is he like اگر به جای she و he اسم بتونیم بذاریم یا پدر مادر میتونیم دوستاتون میگذاریم و بگیم what is your father like پدر شما چطور آدمی هست. What is your mother like? What is your best friend like? دوست صمیمیتون چطور آدمیه؟ اما وقتی که از look like استفاده میکنیم یادتون باشه منظورمون اینه که appearanceش چطوریه، چطوری به نظر میرسه. What does your father look like? What does your mother look like?
یعنی ظاهرش رو برای من توصیف کن. موهاش چه رنگیه؟ چشماش چه رنگیه؟ What color eyes she has. Is he short? Is she short? Is he tall? Like that. خب همونطور که در متن متوجه شدید برای سوال What does she look like برای دوست این آقا ما باید بگیم She is tall and she has short dark hair. بلند قد هست و موهای کوتاه تیره داره. Very curly رو کار کردیم قبلا، یعنی موهاش فره. Very curly خیلی فر داره. Brown eyes and a beautiful smile. چشمای قهوه‌ای داره و لبخند زیبایی داره. پس این داره به look like جواب میده. What does she look like؟ و اما سوال دو. Second question. What is she like? What is she like؟ یعنی چه شکلی از لحاظ personality. شخصیتش چطوری هست؟ She is really nice. واقعا خوبه. Very friendly and she's extroverted. Extroverted و introverted داریم. Extroverted یعنی برونگرا، آدمی که اجتماعی هست، با sociable هست، با دیگران صحبت میکنه، ارتباط خوبی میگیره. و introverted introverted introvert مشخصه. extro به سمت بیرون، intro به سمت درونه، یعنی درونگرا هست، sociable نیست، با همه ارتباط خوبی نخواهد داشت، اما دوستش extroverted هست. She has a lot of friends. دوستان زیادی هم داره چون extroverted هست. اینها توصیفش بوده و تصویرم که مشخصه تصویر نمبر 1 هست. پس یه دور مرور میکنیم. What does she look like؟ یعنی به چه صورتی look like هست، appearanceش چیه. And what is she like؟ What is he like؟ یعنی از لحاظ personality چی هست. Part C page 150 vocabulary bank describing people هست. vocabulary bank مراجعه کنید، کلیپش آماده هست. در مورد توصیف افراد چطور توصیف کنیم، چطور در مورد صفت‌ها رو چطور بگیم که نکته مهمی هست. بیان ترتیب صفت‌ها هست. موی بلند، موی کوتاه، فر بودن، صاف بودن رو به ترتیب کجا قرار بدیم، چی بگیم و رنگ‌ها و غیره رو کار خواهیم کرد. قسمت وکب رو که انجام دادید لطفاً برگردید بیایید به قسمت to reading مراجعه کنید. A. Who do you think knows you better? Your mother or father or your best friend? Why? شما چی فکر میکنید؟ فکر میکنید که مادر شما یا پدر شما یا دوست صمیمی شما رو بهتر میشناسه. چرا؟ اینا رو بتونید پاسخ بدید. در قسمت روبرو ستون مجاور یک قسمتی آرتیکلی رو آورده از یک مجله هست که این مجله واقعی هست، این کار رو انجام میدن اونها. و قسمت اینتروداکشنش رو با هم باید یه نگاه بندازیم و پاراگراف اول رو با هم بخونیم. بعد از اینکه خوندیم باید بتونیم بگیم What is the idea of the experiment؟ هدف یا منظور از این آزمایش یا تست چی هست؟ آزمون چی هست؟ Number 2 Who is Charlotte؟ شارلوت رو باید بتونیم توصیف کنیم، بگیم چه شکل آدمی هست از لحاظ ظاهری، از لحاظ اخلاقی. Who are Alice and Katie؟ الیس و کیتی رو بیاییم معرفی بکنیم. What do Alice and Katie have to do؟ الیس و کیتی باید چه کاری انجام بدن. Then what happens؟ و بعد چه اتفاقی میفته. سوالاتی که در اینجا هست در متن میاد، پاسخش هم در متن هست. ما به نمونه هایی از سوالات پاسخ میدیم و بقیه کار عهده خودتون هست، باید بتونید از متن استخراج کنید و پاسخ بدید. عنوان این آرتیکل این هست Who knows you better? Your mother or your best friend؟ کی شما رو بهتر میشناسه؟ مادر شما یا دوست صمیمیتون؟ قسمت اینتروداکشن رو با هم میخونیم. In our weekly experiment, single people who are looking for a partner ask their mother and their best friend to help. در آزمون هفتگیمون آدمایی که سینگل هستن یعنی مجرد هستن، looking for a partner و دنبال یک پارتنر هستن. پارتنر یعنی همسر، جفت، شریک. ما از اینجا به بعد به پارتنر همون پارتنر میگیم که شما میدونید دیگه از این به بعد پارتنر یعنی چی. و they ask their mother and their best friend to help. اینهایی که مجرد هستن و دنبال پارتنر میگردن از مادرشون و دوست صمیمیشون میخوان که بهشون کمک کنن که اون فرد رو براشون پیدا بکنه.
خب میریم قسمت first paragraph، پاراگراف اول. This week's single person is Charlotte Ramirez, a 25-year-old web designer. مجرد این هفته شارلوت رامیرز هست که یک طراح وب 25 ساله هست. A 25-year-old web designer. حتما آشنا هستید با این ساختار. اگر نیستید میگیم مجددا A 25-year-old اینجا میشه یک صفت، بنابراین نمیگیم 25 years old. صفتی برای این وب دیزاینر هست. به این شکل دو تا خط پیوند هم بینش میذاریم، هایفن میذاریم. 25 year old. For example, my 5-year-old daughter. دختر 5 ساله من. 5 میذاریم، یه هایفن، یه year و یه هایفن و یه old میذاریم. دیگه نمیگیم 5 years old. چون داریم صفت میگیم. صفت رو در انگلیسی جمع نمیبندیم. Her father is Argentinian and her mother is American. خب میدونید پدرش آرژانتینی هست، مادرش هم امریکن هست. She lives in San Francisco and she doesn't have a partner right now. در سان فرانسیسکو زندگی میکنه این خانم و در حال حاضر پارتنری نداره، جفتی نداره. Her mother, Alice, chooses a man she thinks is perfect for her daughter and her best friend Katie chooses another. مادرش آلیس، اسم مادرش هست، یک مردی رو انتخاب میکنه که فکر میکنه is perfect for her daughter، که برای دخترش عالی هست و دوست صمیمیش کیتی کسی دیگه رو انتخاب میکنه. chooses another یعنی شخص دیگه رو انتخاب میکنه. Then Charlotte goes on a date with each man. سپس شارلوت با هر کدوم از این مردان، یعنی با هر یک از این مردهایی که انتخاب میشن، goes on a date یعنی has a romantic meeting. با هر کدوم از اینها یه رومانتیک میتینگی داره. میگیم goes on a date. میرن با هم یک قراری ملاقاتی میذارن. دیت در امریکن به فرد که حالا دوستتون میتونه باشه هم گفته میشه، مثل بویفرند یا گرلفرند باشه. He is my date. She is my date. به این صورت. البته برای جنس مخالف. Which one does she prefer? کدومی که از اینها رو ترجیح میده؟ ساختار سوالی رو ببینید. Which one does she prefer? Which one do you prefer? کدومی که از اینها رو ترجیح میدید شما؟ و اینجا does she prefer؟ کدومشون رو ترجیح میده؟ introduction رو خوندیم، first paragraph رو خوندیم. اگر بخوایم پاسخ بدیم به سوالات الان خیلی برامون راحت هست. میتونیم بگیم for example who is Charlotte؟ Charlotte رو میدونید a 25-year-old web designer. She doesn't have a partner. She wants to find a partner. She lives in San Francisco. For example, her father is Argentinian, her mother is American. اینها رو میتونید در مورد شارلوت بگین. Who are Alice and Katie? Alice and Katie. Alice is her mother and Katie is her best friend. What do Alice and Katie have to do? They have to find a partner which is perfect for Charlotte. خب اینا پاسخ سوالات میتونید خودتون مسلما از داخل متن در بیارید و پاسخ بدید. در قسمت C میگه now read what Charlotte says with a partner guess the meaning of the highlighted word and phrases. خب متن رو کلا با هم میخونیم و ببینیم که ادامه متن چی هست. هایلایت شده ها رو هم با هم کار خواهیم کرد. این علامت کوتیشن مارک هست که بزرگ گذاشته، یعنی این علامت نقل قول هست. صحبت های فرد رو ما در این علامت میذاریم. I love going to the movies but I often feel like staying at home with a good book, says Charlotte. من عاشق سینما رفتن هستم اما اغلب I feel like یعنی I want، یعنی دلم میخواد خونه با یک کتاب خوب بمونم. I like staying or I feel like staying at home with a good book. I'm very friendly and sociable and I get along well with most people. من آدم با محبتی هستم، خیلی با محبت، very friendly and sociable، مثل society که جامعه هست، یه able پشتش اومده. sociable یعنی آدم خوش معاشرتی هستم. I get along well، ارتباطم خوبه. I have a good relationship میتونیم بگیم with most people، با اغلب مردم. I think I have a good sense of humor، فکر میکنم که آدم خوش اخلاق و شادی هستم. To have a good sense of humor یعنی آدمی باشی که از جوک خوشت بیاد یا اینکه جوک بگی به این صورت. sense of humor خوبی داشته باشی. What kind of man do I like؟
Well, I like interesting men who can make me laugh. از چه نوع مردانی خوشم میاد؟ خب من از مردای جالبی خوشم میاد که میتونن منو بخندونن. I like interesting men از مردای جالب who can make me laugh که میتونن منو بخندونن. Physically, I prefer men with a really nice smile who are taller than me. Physically physic یعنی جسم بدن. Physically یعنی از لحاظ جسمی بدنی ظاهری. مردانی رو ترجیح میدم که with a really nice smile باشن یعنی با لبخندی واقعا زیبا باشن. Who are taller than me که از من بلندتر هستن از لحاظ قد. Who are taller than me. And I don't usually like men with beards. و معمولا از مردانی که ریش دارند خوشم نمیاد. With beards. I like men who are into literature and art. من از مردانی خوشم میاد که are into. To be into یعنی like یعنی علاقه دارند به literature و art. literature ادبیات، art که هنر هست و classical music و موسیقی سنتی. پس I like men who are into. If you are into someone اگر میگیم که شما به کسی علاقه دارید رو میتونیم به انگلیسی بگیم I am into her. She's into me یعنی به من علاقه داره. یا مثلا یه موضوع متفاوت I am into cars من عاشق ماشینا هستم. I am into off-road cars من عاشق ماشینای off-road هستم. پس to be into یعنی like دوست داشتن. I'm not sure who is going to choose better for me. Both my mom and my best friend know me very well. مطمئن نیستم که کی میتونه برام انتخاب بهتری داشته باشه. هر دوی مادرم و دوست صمیمیم منو خیلی خوب میشناسن. Know me very well. They know me very well. Maybe Katie could find me a guy who is physically more compatible, but my mother has known me for longer. ممکنه کیتی کسی رو بتونه پیدا بکنه. Find me a guy. Guy یعنی a man. به صورت محاوره‌ای هست. Guy. مردی رو برام پیدا بکنه که who is physically more compatible که از لحاظ جسمی بدنی ظاهری more compatible باشه. compatible یعنی سازگار، موافق، هماهنگ. کسی رو پیدا بکنه که با من سازگارتر باشه از لحاظ جسمی، یعنی اون چیزی که قد من حالا فرضاً 1.70 هست قد اون باشه 1.80 به این شکل. But my mother has known me for longer. اما مادر من منو بیشتر میشناسه. Has known me for longer. زمان بیشتری منو میشناسه. خب میریم قسمت D. Cover the text. Can you remember? بدون اینکه به متن نگاه بکنید، حالا که متن رو کار کردیم بتونید به سوالات پایین پاسخ بدید. بگید What does Charlotte like doing? شارلوت دوست داره چی کار بکنه؟ What is she like? She like یعنی علاوه personality چجور آدمی هست؟ بتونید بگید extrovert هست و یا چطور آدمی sociable. Number 3. What kind of men does she like? Doesn't she like? از چه نوع مردانی خوشش میاد؟ از چه نوع مردانی خوشش نمیاد؟ Who does she think is going to choose better? فکر میکنه که کی براش بهتر انتخاب میکنه and why. اینها رو بدونید که به متن نگاه کنید بتونید بگید بسیار عالی خواهد شد. خب کلمات رو هم که کار کردیم. feel like رو گفتیم یعنی علاقه داشتن، sociable اجتماعی بودن، get along well relationship خوب داشتن، sense of humor که اخلاق خوب و شاد داشتن هست، smile لبخنده، to be into یعنی علاقه من بودن به چیزی، guy گفتیم به صورت محاوره‌ای یا عامیانه به مرد گفته میشه به یه آدم که از جنس مرد هست و compatible یعنی سازگار. به عنوان مثال میگیم a husband and a wife should be compatible. یک شوهر و یک همسر یا خانوم باید compatible باشن یعنی زن و شوهر باید با هم جور باشن، سازگار باشن. compatible رو جدا از مسائل خانوادگی میتونیم برای وسایل هم به کار ببریم. مثلا USB شما دارید باید فیشی که شما دارید مثلا برای کامپیوترتون اگر به اون کامپیوتر بخوره میگیم compatible هست، اگر نخوره میگیم it is not compatible. سازگاری نداره، به این نمیخوره. وبسایت مجموعه زبان ایرانی. خب یونیت 1B قسمت پیج 6ش به پایان میرسه. میریم قسمت 3 grammar. Part 3 grammar simple present. حال ساده. آشنا هستید با حال ساده، در کتاب‌های قبلی کار کردیم.
میخوام ببینیم که چه نوع افعالی رو باید در قسمت پایین قرار بدیم. From memory, try to complete the sentences using the simple present. از حافظتون کمک بگیرید به صورت حفظی جمله های زیر رو با استفاده از افعال حال ساده پر بکنید. Number 1, she have a partner right now. She doesn't have a partner right now. در حال حاضر اون یعنی شارلوت پارتنری نداره. Number 2, she on a date with each man. She goes on a date with each man. با هر کدوم از اون مردان goes on a date. سر قرار میره. Number 3, which one does she prefer? کدوم یکی از اونها رو اون ترجیح میده؟ کدومشون رو اون ترجیح میده؟ Does she prefer؟ اگر برای شما باشه which one do you prefer هست. برای سوم شخص does میاریم. Number 4, what kind of men do I like? از چه نوع مردانی خوشم میاد؟ Do I like? Do you like? اما does she like? Does he like? Number 5, I don't usually like men with beards. من معمولا از مردانی که ریش دارن خوشم نمیاد. I don't usually like. Usually قبل از like قرار گرفته، یادتون باشه بین فعل کمکی و like اومده. I don't usually like men with beards چون حالت منفی داره. قسمت B, in pairs answer the questions. با دوستتون بیاید به سوالات پاسخ بدید. با همین کار رو انجام میدیم. Number 1, which letter do you add to most verbs with he, she and it? به اغلب افعال که ضمایر he, she و it دارن چه حرفی رو اضافه می کنید؟ مشخصه. It's obvious. مشخصه. Letter S. We add letter S. ما حرف S رو اضافه می کنیم. Number 2, how do the verbs below change with he, she and it? چطوری فعلهای پایین با ضمایر he, she و it تغییر میکنن؟ یعنی اگر ما این ضمایر رو بهشون بدیم و بخوایم جمله بسازیم اونها چطوری تغییر میکنن؟ من میگم I watch, you watch, they watch, we watch. ولی وقتی که میخوام بگم he, she باید بگیم he watches. یعنی es بذاریم. We add es at the end of the verb. She watches. It watches. پس third singular person سوم شخص که هستن مفرد هستن باید براشون اس بذاریم. بعضی از افعال شکل خاصی اس میگیرن. اونهایی که ch دارن باید es اضافه بشه در انتهاشون. فعل study یه حرف بی صدا داره، یه حرف y داره در انتها. study میشه studies. I study, he studies. ies میگیره. y شو برمیداریم ies. go میشه he goes. es میگیره. و have که irregular هست باید بگیم he has. دیگه به have اضافه نمی کنیم. میگیم has, she has, it has. Number 3, what auxiliary verbs do you use to make questions and negatives with? برای ضمایر زیر چه فعل کمکی رو استفاده می کنید که جمله های سوالی و منفی بسازید؟ قسمت A, I, you, we, they هستن که اینها ضمایر من، تو، ما و اونها هست و قسمت B, he, she, it هست که میدونید سوم شخص مفرد هستن. این 4 تا ضمیر اول که سابجکت میشن برامون اونجا باید فعل کمکی دو براشون بیاریم. میخوایم سوالی کنیم. مثلا میگیم I work. Do I work؟ کار میکنم. I don't work. من کار نمی کنم. برای they میگیم they don't work منفی. Do they work؟ آیا اونها کار میکنن؟ پس برای این ضمایر ما do میاریم و don't. And for these pronouns و برای این ضمایر he, she, it we use does and doesn't. Does for the question, doesn't for the negative sentences. For example, we say, does he work? And we answer, yes, he does. Or, no, he doesn't. He doesn't work. She doesn't work. Does she work? No, she doesn't work. Does it work? No, it doesn't work. خب با همین قسمت پایین. Part C, page 126, Grammar Bank 1B. Learn more about the simple present and practice it. به ویدیو کلیپ گرامر مراجعه بفرمایید. قسمت 1B رو ببینید. میتونید وقتی که
اون قسمت رو خوندید تمرین های روبرو رو هم انجام بدید با نگاه به قسمت گرامر و بعد برگردید به قسمت دی ادامه درس. Can you remember the kind of men Charlotte likes and doesn't like? یادتون میاد که شارلوت از چه مردایی خوشش میاد و از چه مردهایی خوشش نمیاد؟ Can you remember the kind? اون نوعهاشو یادتون میاد؟ اگر میتونید بگید. E. Look at the photos of Alexander and Oliver. Find out about them. Communication, Alexander and Oliver. A. Page 100. B. Page 106. به تصویر الکساندر و آلیور نگاه بکنید. الکساندر رو her mother's choice هست، مادرش انتخاب کرده و آلیور رو her friend's choice بوده، انتخاب دوستش بوده. Communication صفحه 100 و 106 مراجعه بکنید، ویدیو کلیپش اونجا میگیم که چطور اون کار رو انجام بدید. Which man do you think is better for Charlotte and why? خب باید ببینید که الکساندر چطور آدمی هست و آلیور چطور آدمی هست و با توجه به آن چیزهایی که شارلوت گفته لایکس و دیسلایکسش بوده ببینید که کدومش براش خوب هست و چرا. در قسمت پایین لیسنینگش رو با هم انجام میدیم، مشخصات الکساندر و آلیور رو کار خواهیم کرد. 4. Listening 1.14 Listen to Charlotte talking about what happened when she met Alexander. What did she think of him? Does she want to see him again? خب فایل 1.14 که صحبت شارلوت هست در مورد آنچه که بین او و الکساندر در میتینگشون اتفاق افتاد اون رو گوش کنید و ببینید که نظر شارلوت در مورد الکساندر چی است. What did she think of him? نظرش چی بود؟ Does she want to see him again? آیا دلش میخواد که اونو دوباره ببینه؟ فایل صوتی رو گوش کنید و مشخصاتی رو که میگه میتونید یادداشت بکنید. در صفحه 118 تمام این کارها رو که انجام دادیم میتونید مراجعه بکنید. اگر ایرادی داشتید صفحه 118 آدیو اسکریپتش هست. آدیو اسکریپت همون متن فایل صوتی هست. B. Listen again and write down any adjectives or expressions that Charlotte uses to describe his appearance and personality. فایل رو دوباره گوش کنید 1.14 رو روی دستگاهتون و حتما مشخصه هایی رو که در مورد الکساندر گفته میشه از لحاظ پرسونالیتی و اپیرنس که ظاهرش بوده و پرسونالیتی که شخصیتش بوده یادداشت بکنید و بگید. حتما این کار رو روی فایل صوتی انجام بدید، خودتون بنویسید. و اما پاسخش appearance در مورد الکساندر tall بلندقد هست، dark تیره، very good looking و که very good looking یعنی خیلی خوش تیپ به نظر میرسه، خوش چهره هست و nice smile که لبخند زیبایی داره. پرسونالیتیش چی هست؟ extroverted هست یعنی برونگرا هست، ارتباطش خوبه، sociable. funny هست، آدم شادیه. a very good sense of humor داره، اخلاقش هم خوب هست. 1.15 Now repeat for Oliver. تمام این کارهایی که برای الکساندر کردید، گوش کردید، صفتها رو نوشتید، ظاهرش رو نوشتید، برای آلیور هم همین کار رو انجام بدید. What does Charlotte decide in the end? شارلوت چه تصمیمی میگیره در انتها؟ Do you agree with her? آیا شما باهاش موافق هستید؟ Do you agree with her? باهاش موافق هستید؟ یادتون باشه نمیگیم Are you agree with her? جواب هم میگید Yes, I agree with her or No, I don't agree with her. Part 5 Pronunciation Final S or ES 1.16 Listen and repeat. به فایل صوتی 1.16 میتونید گوش بکنید و تکرار بکنید. با همین قسمت رو انجام هم خواهیم داد. صداهای س، ز و از رو میخوایم کار بکنیم. She likes cats. صدای س likes بعد از فعل like اگر اس بذاریم برای سوم شخص خونده میشه likes. برای noun هم همینطور اگر گربه رو میخواین جمع بندی میشه cats. صدای س. He works صدای که بعدش س works with his parents. اون با والدینش کار میکنه. صدای ز He has brown eyes. اون چشمان قهوه‌ای داره. She wears jeans. اون جینز میپوشه. و she relaxes with boxes of chocolates.
she relaxes x داریم is میگیره در انتها. relax relaxes. box که اسم هست boxes of chocolates صدای س. he uses use صدای ز uses. glass اس داره glasses to read اون برای خوندن از عینک استفاده میکنه. pronunciation of final s or es verbs and nouns تلفظ اس انتهایی فعلها و اسامی. The final s is pronounced s or z. The difference is small. اسی که در انتها میاد اس تنها بدون ای صدای س یا ز میگیره. تفاوتشون هم خیلی کمه. The final es is pronounced is after ch, c, g, sh, s, z and x. es انتهایی صدای ایز رو میده بعد از صداهای ch, c, g, s, z و x. این رو به صورت قانون حفظ بکنید. تمرین کنید. چند فعل نمونه هم برای خودتون مثال بزنید. B1.17 How do you say the he, she, it form of these verbs and the plural of these nouns؟ خب اگر با افعال و اسامی که در پایین داریم، افعال در این قسمت قرار گرفتن، اسامی در این قسمت قرار گرفتن، ضمایر he, she, it رو به کار ببریم و یا جمع بخوایم ببندیم برای این اسامی، چطوری اس رو تلفظ میکنیم؟ خب اگر بخوایم صدای اس رو در انتهای افعال پرونانس بکنیم، تلفظ بکنیم و یا اس جمع رو در انتهای اسامی بیاریم، تلفظ بکنیم، چطور این کار رو انجام میدیم؟ به عنوان مثال افعال رو میگیم he chooses زز، he cooks صدای س، he goes ز، he lives ز، he stops س، he teaches is. Nouns boy boy singular هست، pluralش میشه boys صدای ز boys. class اس داره در انتها classes. date dates صدای س مثل snake. friend friends z. language languages is languages. parent parents به این صورت. Part 6 Speaking and Writing. Look at the form below and prepare to give this information about your friend. به فرم زیر نگاه بکنید و آماده باشید که در مورد دوستتون اطلاعاتی بدید. Do you have a friend who is looking for a partner? Help him or her find one. آیا دوستی دارید که دنبال یک پارتنر بگرده؟ Help him or her find one. کمکش کنید یه دونه پارتنر برای خودش پیدا بکنه. نیمش رو اینجا می نویسید. اسمش رو. relationship خب ارتباطش رو. single میتونه باشه. divorced میتونه باشه و یا separated که اینجا در چاپ نیافتاده. single یعنی مجرد. divorced یعنی کسی که طلاق گرفته. separated یعنی که جدا شدن اما به صورت legally و lawfully این کار رو انجام ندادن. قانونی این کار رو انجام ندادن. هنوز با هم هستن اما divorce نشدن. separated جدا از هم هستن. age سنش رو می نویسید. job شغلش رو می نویسید و appearance رو که می دونید دیگه ظاهر هستش. what does he or she look like چه شکلی هست. حالا اینکه چه شکلی هست که خب می دونید قدش رو می نویسید، چشمش رو می نویسید، چه رنگی هست، فت هست یا سلیم هست یا غیره رو می نویسید. personality what is he or she like چه جور آدمی هست. extroverted introverted sociable angry happy sad nervous like this. likes و dislikes رو هم باید بنویسیم. likes she likes sports she likes classical music. doesn't like for example she doesn't like jazz she doesn't like for example یه نوع سپورتی که دوست نداره. و اینجا هم که حالا گزینه سرچ داره که برای سرچ کردن هست. این کار رو به صورت هومورکی خودتون انجام میدید. Be work in pairs. Ask and answer about your people. Compare the information. Do you think the two people are compatible? خب این کار رو بعد از اینکه به صورت فرمی انجام دادید در کلاس یا غیره انجام دادید میتونید این کار رو نتیجه گیری بکنید. What's his name? What's her name? اینا رو میتونید ترکیب کنید و نتیجه بگیرید.
و اما مهم این هست که قسمت C رو بریم page 111 writing describing a person write a description of a person you know. میریم برای صفحه 111 رایتینگی داریم، ویدیو کلیپش آماده هست. توصیف یک شخص رو انجام میدیم، توصیف فردی که شما میشناسید. 1.18 هم که سانگ هست با اسم ugly، به اون گوش کنید و لذت ببرید. Have a good time. به نام خدا. Unit 1 Part C Mr. and Mrs. Clark and Percy. آقا و خانم کلارک و پرسی. در این درس مروری داریم بر واژگان پوشاک و حروف اضافه مکان و حال استمراری. گرامر present continuous حال استمراری. وکبمون clothes هست و prepositions of place حروف اضافه مکان و pronunciation هم صدای شوا یعنی و رو خواهیم داشت. در قسمت حبابی What's the woman doing؟ اون خانوم داره چیکار میکنه یا زن داره چه کاری انجام میده؟ She's standing in front of the window. اون جلوی پنجره ایستاده. Number 1 vocabulary. Clothes. Remember, clothes is always plural, and if you want to talk about one item of clothing, you should refer to it by name. For example, a jacket. Clothes همیشه جمع هست. حالتش به این صورت هست و اس داره در انتها. و اگر خواستیم بگیم لباسی رو تک خواستیم بگیم، شرت خواستیم بگیم به عنوان مثال، باید بگیم a shirt, a t-shirt به این صورت. Look at the pictures. What are the models wearing? Match the words and clothes. دو مدل داریم در اینجا. دو نفر مدل هستن. یکی آقا هست، یکی خانم هست. لباسایی که پوشیدن رو باید اینجا مچ بکنیم. Boots number 5 هست. Pants number 4. Shirt number 2. Shoes number 6. Skirt number 3 هست. skirt هست در کتابتون مشخص میشه. و top هم که number 1 هست. لباسی که قسمت بالا پوشیده میشه top هست. میتونید به این صورت هم مثال بسازید، جمله سازی کنید. For example, you can say he's wearing a blue shirt. He's wearing, for example, gray pants. She's wearing an orange or red skirt. به این شکل. Part B, page 151, vocabulary bank, things you wear مراجعه کنید. ویدیو کلیپش هست، در مورد پوشاک هست و اونجا هم لباسهای بیشتری رو توضیح دادیم و صحبت کردیم در موردشون. Part 2 pronunciation and A 1.20 Listen to these words and sounds. Practice saying them. Computer, computer, bracelet, cardigan, jacket, necklace. همونطور که متوجه شدید اینها با صدای که به شوا معروف هست تلفظ میشن. کامپیوتر میگیم، کامپیوتر نمیگیم، کامپیوتر نمیگیم. صدای صدایی هست بین صدای و مثل کت و پن، میگیم کامپیوتر. و اما صدای دوم صدای هست مثل bird که در تصویرم میبینید. bird، shirt، skirt و t-shirt صدای دارن. نکته دیگه که باید اضافه بشه اینجا این هست که صدای شعاع، دقت داشته باشید، صدای شعاع هیچ وقت استرس نمیگیره. یعنی هر کجا شما شعاع داشتید اونجا استرس نداره. Remember that شعاع is never stress. Like computer، pewter هیچ وقت نمیگیم computer. هیچ وقت نمیگیم bracelet یا cardigan، به این صورت نمیگیم. جایی که شعاع داریم استرس نداریم. صدای رو هم همینطور دقت کنید. وقتی در انتها قرار بگیره یعنی داشته باشیم، در انتها کلمه مثل painter رو دقت کنید، در انتها داره. هر وقت در انتها داشتیم اون صدا رو باید تلفظ بکنیم. مثل teacher داره. مثل better بهتر داره. اون رو هم باید تلفظ بکنیم، یعنی همین صدا رو داشته باشیم. پس این دو نکته رو فراموش نکنید. شعاع استرس نمیگیره هیچ وقت
و اری که در انتها داریم یعنی ای آری که در انتها داریم باید این صدا رو بده. خب لیست رو با هم میخونیم ببینیم. B. Look at the highlighted letters and the words below. Which sound do you have? One or two. ببینیم اونهایی که هایلایت شدن صدای شعا رو میدن و یا رو میدن. اونهایی که صدای شعا دارن رو اول با هم میخونیم. Chemistry, arrive, imagine, attractive, instrument, problem. اینها صدای شعا داشتن. chemistry رو کمیستری نمیخونیم. arrive صدای داره. imagine نمیگیم imagine. attractive صدای داره. instrument دو تا صدا داریم U و E، هیچ کدومشون اون شکلی که ما فکر میکنیم صدا نداره. U رو U نمیخونیم، E رو E نمیخونیم، میخونیم instrument. هر تا صدای شعا دارن. و problem نمیخونیم این رو. و بقیه هم که صدای میشن مثل actor, first, painter, third, world, prefer. ببینیم C1.21 listen and check. میتونید به فایل صوتی گوش کنید و چک کنید صداها رو. D page 166 sound bank هست. میتونید مراجعه بکنید و ببینید که این صداها چطور تلفظ میشن. Part E ask and answer the question with a partner. با یکی از دوستاتون بیاید این کار رو انجام بدید. What clothes do you usually wear at work, college or school? Or what clothes do you usually wear when you go out at night? Or when you want to relax on the weekend? For example, answer, if I want to relax on the weekend, I wear comfortable clothes or casual clothes. When I want to go out at night, I wear my suit, for example. So please work on these questions with your friends or yourself. پس روی این سوالات لطفاً خودتون کار کنید یا با دوستتون کار کنید. Part 3 Grammar. Present Continuous. A. Look at the painting on page 9 by artist David Hockney, 1937. In pairs, describe the man and the woman. خب تصویری در صفحه سمت راستمون یعنی پیج 9 هست که نقاشش دیوید هاکنی بوده. میتونید با دوستتون در مورد اون آقا و خانم صحبت بکنید، describeشون بکنید، توصیف بکنید و یا اینکه به تنهایی این کار رو انجام بدید. What do they look like? Look like وقتی گفتیم میگیم یعنی که appearanceشون چطور هست. What do they look like? The woman has curly blonde hair. Curly blonde hair. موی فر و روشنی داره یعنی رنگ طلایی داره. And she is medium height و قدش هم متوسطه. The man has long dark hair and is slim. مرد هم که اونجا نشسته سمت راست موی بلند مشکی داره و لاغر هست. لاغر slim یعنی تقریبا خوشتراش هست، به شکلی نیستش که بگیم لاغر مردنیه. slim. Number 2, what are they wearing? چی پوشیدن؟ به این صورت میپرسیم. What are they wearing? What are you wearing? چی تنت هست؟ چی پوشیدی؟ The woman is wearing a long black and red dress. خانم یا اون زن لباس بلند مشکی و قرمز پوشیده. The man is wearing a shirt, a blue sweater and black pants. He isn't wearing shoes. نکته‌ای که باید حتما اشاره کنیم. He isn't wearing shoes. کفش نپوشیده. Number 3. What are they doing? دارن چی کار میکنن؟ هر کدومشون رو باید بگیم. The woman is standing by the window. By the window یعنی کنار پنجره ایستاده. The man is sitting on a chair. روی صندلی نشسته. And a white cat is sitting on his knee. A white cat. یک گربه سفید روی پاش یا روی زانوش نشسته. They are looking at the painter. اونا دارن به نقاش نگاه میکنن که همین آقای دیوید هاکنی هست. دارن به نقاش نگاه میکنن. B. Underline the correct form of the verb. Present continuous or simple present. Number 1. In the painting, the man
isn't wearing shoes. isn't wearing. کفش نپوشیده. باید با حال استمراری بگیم چون داریم تصویر رو که در حال حاضر روبروی ما هست توصیف میکنیم. Because we're describing a painting now as if we are there. انگاری که ما اونجا هستیم. In some countries women often wear hats to weddings. در بعضی از کشورها زنها وقتی میخوان به عروسی برن، مراسم عروسی شرکت بکنن، کلاه میذارن، کلاه میپوشن. They often wear. often رو آوردیم نشانه هایی که از adverb frequency هست، قبل از فعل زمان ساده اومده اینجا و wear میگیم. نمیگیم are wearing برای اینکه در حال حاضر صحبت نمی کنیم. یه چیزی که عادت هست، یه چیزی که habit شده براشون، permanent شده براشون، همیشگی شده. In the painting, a white cat is sitting on the man's knee. در نقاشی یک گربه سفید روی زانوی مرد نشسته. Is sitting. Because it is happening at the moment. به خاطر اینکه همین الان داره این کار اتفاق میفته. اون الان نشسته. ما داریم اکثر رو تفسیرش میکنیم. Number 4. My son usually sits at the back of the class so that the teacher can't see him. پسر من معمولاً در آخر کلاس یا انتهای کلاس میشینه، بنابراین معلمشون رو نمیتونه ببینه. My son usually sits. این هم یک کاری هستش که عادت شده. Something that is his habit. عادتش شده. پس از حال ساده استفاده میکنیم. C. Page 126 Grammar Bank 1C. مراجعه بکنید به ویدیو کلیپ گرامر. در اونجا بیشتر در مورد این موضوع صحبت میکنیم. D. Look at the pictures on page 4. به تصویر صفحه 4 نگاه بکنید. What are the people wearing? What are they doing? تصویر صفحه 4 که صفحه اول ما بوده رو نگاه بکنید، ببینید مردم چی پوشیدن، دارن چه کاری رو انجام میدن. میتونید برای دوستاتون تعریف کنید. Part 4. Listening 1.24. Look at the painting Mr. and Mrs. Clark and Percy on page 9 and listen to the audio guide. Focus on the people and things in the painting as they are mentioned. خب به این تصویری که صفحه 9 هست با دقت نگاه بکنید و به فایل صوتی 1.24 گوش بکنید. توصیفی که از این تصویر میشه رو با دقت نگاه بکنید. میتونید به متن آدیو اسکریپتش هم که در صفحه 118 هست مراجعه بکنید. تا این کار رو بذارید در انتها انجام بدید. اگر ایراد یا اشکالی داشتید یا جایی رو متوجه نشدید به اون مراجعه کنید. B. Listen again. Mark the sentences T true or F false. خب فایل صوتی رو گوش کنید. 124 رو توی دستگاهتون و بعد بیاید این قسمت رو انجام بدید. خب حالا که به فایل صوتی گوش کردید number 1 رو انجام بدیم. Percy is the name of the cat. True. 2. Mr. and Mrs. Clark made clothes for famous people. True. آقا و خانم کلارک لباسهایی رو برای آدمهای مشهور درست کردند. که پاسخ true هست. Number 3. The painting shows their living room. False. The painting shows their bedroom. Number 4. The painting is very small. False. The painting is very big. Number 5. Celia is pregnant in the painting. سیلیا در تصویر یا نقاشی باردار هست. True. She was expecting a baby. وقتی میگیم someone is expecting a baby یعنی باردار هست. Number 6. Osi is putting his feet into the rug because he is cold. اوسی داره پاهاشو میذاره داخل فرش به خاطر اینکه یا قالیچه به خاطر اینکه سردش هست. False. Hockney had problems painting his feet. هاکنی برای نقاشی پاش مشکل داشته، نمیتونسته بکشه. Number 7. The position of the couple in the painting is unusual. جایگاه یا محل قرار گرفتن این زوج در نقاشی unusual هست، یعنی غیر طبیعی هست. True.
Usually in a painting, a married couple is close together or they stand close together. Number 8, the open window is a symbol of the love between them. پنجره باز نمادی از عشق بین اونها هست که پاسخ false هست. It symbolizes the distance between them. این نشانگر و یا علامت فاصله بین اونها هست. Distance. Number 9, the cat is a symbol of infidelity. گربه نشان بیوفایی یا خیانت هست. True. 10. Celia and Osi later got divorced. True. بعداً طلاق میگیرن. 11. Celia doesn't like the painting. سیلیا از نقاشی خوشش نمیاد. False. She says it is wonderful but not her favorite. میگه خیلی عالیه اما نقاشی محبوبش نیست. 12. Osi Clark died in 1995. اوسی کلارک در سال 95 مرد. False هست. He died in 1996. وبسایت مجموعه زبان ایرانی. Page 8 در اینجا به پایان میرسه. میریم page 9 vocabulary. 5. Vocabulary. Prepositions of place. حروف اضافه مکان. Look at some sentences that describe the painting. Complete them with a word or phrase from the list. خب همونطور که میدونید کلماتی که در اینجا قرار گرفته در این لیست حروف اضافه هستن. این رو دوبار میتونیم تکرار کنیم، آن رو دوبار میتونیم تکرار کنیم، به تصویر بالا نگاه بکنید و جمله های پایین رو کامل کنید. خب با همین کار رو انجام میدیم. There are 2 people in the room. در اتاق 2 نفر هستن. In the room. The woman is standing on the left and the man is sitting on the right. زن سمت چپ ایستاده و مرد سمت راست. On the left, on the right. Number 3. In the middle of the painting. در وسط نقاشی. In the middle of the painting. Between the man and the woman there is an open window. Between. بین مرد و زن. Number 4. A white cat is sitting on the man. یک گربه سفید روی مرد نشسته. حالا میتونی بگیم on the man's knee. روی زانوی مرد نشسته. Number 5. There is a rug under the man's chair. روی راگ یا قالیچه زیر صندلی مرد قرار گرفته. There is a telephone on the floor behind the man's chair. روی کف اتاق پشت صندلی مرد یه تلفنی هست. Number 7. Next to the telephone there is a lamp. کنار تلفن یک لمپی هست. میتونیم بگیم next to the lamp there is a telephone. فرقی نداره. Number 8. In front of the woman there is a table. جلوی زن یک میزی قرار گرفته. And a vase with flowers in it. Vase به گلدان میگیم. و گلدانی با گلهایی در اون. خب این قسمت انجام شد. preposition ها رو نوشتیم. 125. Listen and check. Then cover the sentences and look at the painting. Say where the things and people are. خب بعد از اینکه به این فایل صوتی گوش کردید که چکینگتون میشه به تصویر نگاه بکنید و تصویر رو بیایید describeش بکنید. کی کجا قرار گرفته. preposition های place رو بیایید بگید. In front of, behind, between, in the middle, on the left, on the right و غیره رو استفاده بکنید. Part 6. Speaking. Describe a picture, a painting or a photo. خب اگر زمانی عکسی رو جلوتون گذاشتن میخواین توصیف بکنید چطور باید این کار رو انجام بدید؟ When we describe a picture, we usually use there is or there are to say what is in the picture. For example, there is a table and a vase with flowers in it. There are 2 people. وقتی میخوایم عکسی رو توصیف کنیم این کارو میکنیم. از there is و there are استفاده میکنیم. میخوایم بگیم چه چیزی داخل تصویر هست. مثلا میگیم یه میزی داخل تصویر هست و یک گلدونی که با گلهایی که داخلش هستن. There is a table
and a vase with flowers in it. و یا میگیم there are two people. 2 نفر هستن توی عکس. کار دیگه‌ای که انجام بدیم the present continuous to say what the people are doing. For example, the woman is standing and the man is sitting. یادمون باشه وقتی که داریم عکس رو نشون میدیم حتما از حال استمراری استفاده کنیم اگر کاری داره انجام میشه. حالا اگر ایستاده است ایستاده، اگر نشسته است نشسته. باید بگیم اون داره چه کار میکنه. Continuous. مثلا میگیم the woman is standing. زن ایستاده and the man is sitting. و مرد نشسته. Sometimes we combine there is and the present continuous. بعضی وقتا there is رو با حال استمراری ترکیبم میکنیم. مثلا میگیم there is a woman standing near the window. خب یه ساختاری هست. میگیم یه زنی اونجا کنار پنجره ایستاده. نزدیک پنجره ایستاده. There is a woman standing near the window. خب بریم قسمت A. Communication, describe and draw. A. Page 100. B. Page 106. خب میرید به ویدیو کلیپ مراجعه میکنید. بحث کمیونیکیشن هست از یونیت 1. توضیح دادیم که چه کاری رو اونجا باید انجام بدید. Describe your picture for your partner to draw. Part B. In small groups, ask and answer the questions. خب با دوستتون این کار رو انجام بدید و یا با خودتون این کار رو انجام بدید. 1. Which of the 3 paintings in this lesson do you prefer and why? 3 تا تصویر در این درس داشتیم. کدومی که از این 3 تا تصویر رو شما ترجیح میدید و why؟ باید بگید چرا. Number 2. What pictures or posters do you have on the wall in your bedroom or living room? چه تصویری یا پوستری؟ پوستر رو میگیم poster. Poster که اینجا جمعش هست. Posters. Do you have on the wall? روی دیوارتون در اتاق خوابتون یا living roomتون، اتاق نشیمنتون دارید. چه تصاویری دارید؟ Number 3. Do you have a favorite painting? What? Can you describe it? نقاشی محبوبی دارید شما؟ یک تصویر محبوبی باشه، از نقاشای معروف باشه. میتونید describeش بکنید. مثلا مثل همین تصویر بگید. There is a woman, there is a man. For example, there is a river, there is a tree, there is a woman sitting under the tree. به این صورت. Number 4. Do you have a favorite painter? آیا نقاش محبوبی هم دارید؟ Who? اسمش رو بگید. Do you or did you paint or draw? نقاشی میکنید، طرح میزنید یا میکشیدید در گذشته، طرح میزدید. What kinds of things? چه چیزهایی رو طرح میزدید یا رنگ‌آمیزی میکردید؟ اگر این کارا رو انجام میدادید یا نمیدادید به صورت ایمیجینری باید بیایید تصور کنید و بیایید پاسخ بدید حتما. خب خسته نباشید. یونیت 1 پارت C در اینجا به پایان میرسه. به نام خدا. Practical English Hotel Problems. بخش Practical English درس 1 رو با هم انجام میدیم. مروری بر گذشته خواهیم داشت برای دوستانی هم که جدید هستن و آشنا نیستن با این درس و شخصیت‌های داستانی. تمرین رو با هم میبینیم و ویدیو رو بعد قسمت‌های پایین رو با هم انجام میدیم و آشنا خواهیم شد. Introduction. Look at the photos. Describe Jenny and Rob. Now you can look at these pictures and describe their appearance. But then B 1.26, watch or listen to Jenny number the pictures 1 to 6 in order she mentions them. تصاویری که در پایین داریم 6 تصویر رو با تماشای ویدیو میایید شماره گذاری میکنیم به ترتیبی که جنی صحبت میکنه. دقت هم داشته باشید، باید بتونید که بعد از اینکه ویدیو رو تماشا کردید به 7 سوال پایین هم پاسخ بدیم. با هم ویدیو رو تماشا میکنیم. My name's Jenny Zielinski. I live and work in New York. Really? I'm the assistant editor of a magazine called New York 24/7. A few months ago, I visited our office in London to learn more about the company. Daniel? How nice to meet you. I met the manager,
At last. Daniel O'Connor. Would you like something to drink? Tea, coffee, water? I had lots of meetings with him, of course. And a working dinner on my birthday. Would you like to go somewhere else? But I spent more time with Rob Walker. He's one of the writers on the London magazine. Double espresso. Oh, wow. We had coffees together. No problem. We went sightseeing. Hey, let's go inside the Tate Modern now. So, what do you think? I even helped Rob buy a shirt. Okay. He was fun to be with. Great. I liked him a lot. I think he liked me too. Rob isn't the most punctual person in the world, but he is a great writer. We invited him to work for the New York magazine for a month, and he agreed. See you in New York. So now Rob's coming to New York. I know he's really excited about it. It's going to be great to see him again. وبسایت مجموعه زبان ایرانیان. Okay. A1 B3 C5 D6 E2 و F هم که 4 هست. برمیگردیم به قسمت بالا The questions. Number 1. What does Jenny do? Jenny, she works for a magazine, or she's the assistant editor of a magazine. Number 2. Where did she go a few months ago? Answer. She went to London. Number 3. Who's Rob Walker? Rob is one of the writers for the magazine. Number 4. What did they do together? They had coffees, went sightseeing, and went shopping. Number 5. What does she think of Rob? نظرش در مورد راب چیه؟ به این صورت میپرسیم. What does she think of Rob? She likes him a lot. He was fun. Number 6. What's Rob's one negative quality? Negative quality. Quality کیفیت هست. یکی از جنبه ها یا کیفیت های منفی راب چی هست؟ He isn't very punctual. Punctual. P-U-N-C-T-U-A-L. یعنی سر وقت نیست. به موقع کارش رو انجام نمیده. Number 7. How long is Rob going to be in New York? He is going to be in New York for a month. برای 1 ماه میخواد توی نیویورک بمونه. خب با هم میریم ادامه درس. Part 2. Calling reception. تماس با پذیرش. A1.27. Cover the dialogue and watch or listen. Who does Rob call? Why? خب به قسمت مکالمه پایین نگاه نمی کنید و میتونید گوش کنید و یا اینکه به ویدیو با هم نگاه میکنیم ببینیم که راب داره به کی زنگ میزنه. راب به کی زنگ میزنه و چرا. Okay, Rob calls the reception because he has some problems in his room. به خاطر اینکه مشکلاتی توی اتاقش داره به ریسپشن زنگ میزنه. بریم قسمت پایین پارت B. Watch or listen again. Complete the you hear phrases. میتونید به فایل صوتی گوش کنید و قسمت هایی که you hear phrases هست یعنی شما میشنوید آنچه که شما میشنوید رو قسمت های خالیش رو پر میکنیم. خب با هم میخونیم. Hello reception. سلام پذیرش هستم یا بفرمایید. پذیرش بفرمایید. Hello this is room 613. اتاق شماره 613 هست. How can I help you? How can I help you? There is a problem with the air conditioning. It isn't working and it is very hot in my room. چطوری میتونم کمکتون کنم؟ و راب میگه که مشکلی با ایر کندیشنینگ هست. ایر کندیشنینگ گفتیم سیستم تهویه مطبوع هست. میتونه کولر باشه و میگه که این کار نمیکنه و توی اتاق من هم خیلی گرم هست. I'm sorry sir. متاسفم آقا.
I will send somebody up to look at it right now. Send S-E-N-D. یک کسی رو همین الان بالا میفرستم تا بیاد یه نگاهی بهش بندازه. Thank you. Good evening, reception. عصر بخیر، پذیرش هستم. Hello, I'm sorry to bother you again. This is room 613. سلام، متاسفم که دوباره مزاحمتون میشم. To bother مزاحم شدن. مزاحم شما میشم یا زحمت بهتون میدم. اتاق شماره 613 هستم. How can I help you? چه کمکی میتونم بکنم؟ I have a problem with the Wi-Fi. I can't get a signal. من با وای فای مشکل دارم. سیگنال ندارم. به این صورت. I'm sorry, sir. I'll put you through to IT. متاسفم آقا. الان شما رو به IT وصل میکنم. IT و یا Information Technology که همون قسمت فنی هست یا کامپیوتری هست. و میگه thanks. تشکر میکنم. 1.28 Watch or listen and repeat the you say phrases. Copy the rhythm. خب به فایل صوتی 128 گوش بکنید و قسمت you say phrases رو حتما تکرار بفرمایید. و ما در باکس I'll مخفف I will. There is a problem with the air conditioning. سیستم تهویه مطبوع مشکل داره. I'll send somebody to look at it. I'll means I will. I will send somebody to look at it. کسی رو میفرستم که نگاهی بهش بندازه. I'll is I will. We use I'll plus verb to offer to do something. I'll به علاوه فعل برای offer کردن برای انجام کاری، تعارف کردن یا ارائه کاری را انجام دادن استفاده میکنیم. I will give you a lift. سوارتون میکنم. I will take it for you. I will carry it for you. براتون حملش میکنم. I will send somebody. کسی رو میفرستم. خب میتونید دیالوگ to be رو با یه دوستتون تمرین کنید. E in pairs role play the dialogue. role play هم که گفتیم نقش بازی کردن هست. A book open. You are the receptionist. نفر A کتاب رو باز میکنه. شما ریسپشنیست هستید. پذیرش. B book closed. کتاب بسته. You are a guest. شما مهمانید. You have two problems with your room. Think about what they are. یه فکری بکنید و دو تا مشکل برای اتاقتون پیدا کنید. یا آبش قطع هست یا برقش قطع هست یا با وای فای و هر سیستمی. A offered to do something about B's problems. You begin with hello reception. خب رولز رو میتونید با هم دیگه انجام بدید. در قسمت بالا هست مکالمه میتونید بکنید یا اینکه به تنهایی انجام بدید. بریم قسمت بعد. Part 3 Jenny and Rob meet again. That evening Jenny goes to the hotel to meet Rob and they go out for something to eat. Watch or listen and mark the sentences T or F. T for true, F for false. همون روز عصر جنی میره به دیدن راب در هتلش و برای غذا میرن بیرون. نگاه بکنید به ویدیو و قسمت های پایین رو true falseش بکنید. Number 1 Rob says he doesn't like the hotel. False. Rob says the hotel is fine. Number 2 Jenny is going to show him around the city tomorrow. فردا جنی میخواد شهر رو بهش نشون بده. False. Jenny is going to show him around the office tomorrow. Around the office, not the city. میخواد اداره رو نشونش بده. دفتر کار رو نشونش بده. Number 3 Barbara is Jenny's boss. True. Barbara is Jenny's boss. Number 4 Rob is hungry. Rob is hungry. False. Rob is tired. Number 5 It's 4 in the morning for Rob. False. It's 2 in the morning for Rob. برای راب الان ساعت 2 صبح هست نه 4 صبح به خاطر اختلاف زمانی با لندن. Number 6 They're going to meet at 11. اونا ساعت 11 قرار همدیگر رو ببینن ملاقات بکنن. True. Number 7 Jenny thinks that Rob is going to get lost. جنی فکر میکنه که راب گم میشه. False. Jenny thinks that Rob is going to be late. جنی فکر میکنه که راب دیر میکنه. To be late, not to get lost.
B. Watch or listen again. Say why the F sentences are false. که این کار رو در خلال همین قسمت با هم انجام دادیم. C. Look at the social English phrases. Can you remember any of the missing words? به عبارت‌های انگلیسی زیر نگاه بکنید که عبارت‌های اجتماعی هستن و ببینید که قسمت‌های خالی چی میتونه باشه. Jenny says, here you are at last. Here you are at last. خلاصه اومدی. It's great to be here. اینجا عالیه یا اینجا بودن خیلی عالی هست. Do you have a good view? Do you have a good view? آیا منظره خوبی داری؟ Barbara's looking forward to meeting you. باربارا منتظر دیدن شماست. Looking forward to meeting you. You must be really tired. شما باید واقعا خسته باشی. I guess you're right. حدس میزنم که حق با شماست. By the way. راستی. By the way. It's great to see you too. It's great to see you too. از دیدن شما هم خیلی خوشحالم. 130 watch or listen and complete the phrases. میتونید چک بکنید و اگر اشتباه تایپ کردید یا نوشتید اینها رو اصلاح کنید. E. Watch or listen again and repeat the phrases. How do you say them in your language? خب بعد از اینکه گوش کردید میتونید تکرار هم بفرمایید و آنچه که به زبان ما هم گفته میشه که در قسمت بالا عرض کردم خدمتون. و اما بعد از این قسمت شما باید بتونید کارهای زیر رو انجام بدید. Can you tell somebody about a problem, for example, in a hotel? در اتاق هتلتون اگر مشکلی وجود داشته باشه میتونید این رو به پذیرش بگید. Can you offer to do something? اگر بخواید به کسی کمک کنید میتونید این کار رو انجام بدید. به عنوان مثال I will رو بیایید استفاده بکنید. I will send, I will carry, I will help. و یا Can you greet a friend who you haven't seen for a long time? دوستی رو که برای مدت طولانی ندیدید میتونید باش حال احوال پرسی بکنید. خب به این ترتیب درس 1 در اینجا به پایان میرسه. امیدوارم که درس 1 رو به خوبی با هم تمام کرده باشیم. تمرین‌های ورک بوک این درس رو هم حتما در کتاب ورک بوک انجام بدید. موفق و مؤید باشید. به نام خدا. بخش کامیونیکیشن این کتاب رو به صورت اجمالی در این قسمت توضیح میدم خدمتون. در کتاب‌های اول و دوم مقداری کار کردیم ولی در قسمت سوم یعنی این کتاب 2 این قسمت رو کامل انجام نمیدیم چون کاری هست که به صورت مقایسه‌ای هست و مربوط به خودتون هست. اما آموزشش رو میدیم برای دوستانی که بار اولشون هست. اینه که به عنوان مثال صفحه 100 و 106 رو شما باید بگیرید. 2 نفر با هم باید این کار رو انجام بدید. وقتی تنها هستید نمیتونید این کار رو بکنید و در یک صفحه ما نمیتونیم این کار رو انجام بدید. صفحه 100 رو که دانش آموز A باز میکنه یه سری لیست رو اینجا میبینه مثل لیستی که در اینجا هست. What's his name, how do you spell it و غیره. Student A اینجا میبینه. صفحه 106 رو دوست دومتون یعنی Student B نگاه میکنه که در اون قسمت last name برای جسیکا هست اما اسمش نیست. شما میپرسید what is her name، ایشون باید پاسخ بده. از روی قسمت خودش میتونه ببینه. یعنی که با همدیگه به صورت ماتریسی یا ضربدری با همدیگه کار رو انجام میدید. توضیحات خاصی هم نداره، یعنی نیازی نیست که بخوایم توضیح خاصی بدیم چون در متن درس توضیح درس رو دادیم. وبسایت مجموعه زبان ایرانیان. به عنوان مثال در این تصویر شما باید بتونید توصیف کنید چه اتفاقی داره میفته و دوستتون بیاد این توصیف رو بیاد بکشه توی دفتری. یعنی کارهایی هست که عملاً اکسترا اکتیویتی هست. و یا در قسمت پایین با هم قسمت الکساندر و آلیور رو که دیدید در درس داشتیم باید بتونید کامل بکنید. الکساندر رو شما دارید، آلیور رو دوستتون داره. میتونید بپرسید و این قسمت ها رو پر بکنید. آلیور دوستتون از روی متن آلیور میخونه و شما میاد این قسمت ها پر میکنید و جواب ها رو با هم انجام میدید. در کل این قسمت مقایسه‌ای هست. ما قسمت کمیونیکیشن رو انجام نمیدیم. شما خودتون باید زحمتش رو بکشید. موفق و مؤید باشید. به نام خدا. Grammar Bank Unit 1 1A Word Order and Questions. ترتیب واژگانی در سوالی ها.
questions with do, does, did in simple present and simple past. میخوایم ترتیب واژگانی رو در جمله‌های سوالی با do, does و did که زمان حال ساده هستن و did که زمان گذشته ساده هست ببینیم. question word هم داریم اینجا. question word ها گفتیم همون WH ها هستن که اینجا داریم استفاده میکنیم، مثل where, when, what. do و does و did auxiliary verb هستن، کمکی هستن. did گذشته do و does هست. بعد subject داریم که فاعل هست، انجام دهنده کار، و base form verb که شکل اصلی فعلمون هست. خب با auxiliary شروع میکنیم. Do you live with your parents؟ آیا با والدین زندگی میکنی؟ Did you take a vacation last year؟ آیا سال گذشته به تعطیلات رفتی؟ پس auxiliary اول، بعد subjectمون و بعد base form verbمون میاد. Do you live؟ Did you take؟ اگر question word داشته باشیم WH یا قبل از auxiliary قرار میگیرن. مثلا where does your sister work؟ خواهر شما کجا کار میکنه؟ شکل دیگه ای نمیتونیم این رو به کار ببریم. When did you start studying English؟ کی شروع به خواندن انگلیسی کردی؟ When did you start؟ What did they talk about؟ اونها در مورد چی صحبت کردند؟ Use this word order. این ترتیب واژگانی رو به کار ببرید. Auxiliary, subject, base form. For example, did you go out last night؟ شب گذشته بیرون رفتی؟ Or question word مثل WH ها. Auxiliary, subject, base form. Base form شکل اصلی فعل هست. یعنی اگر does آوردیم دیگه نمیگیم works. در گذشته بودیم شکل دیگه نمیاریم براش چون did آوردیم. مثل where did you go؟ کجا رفتی؟ Questions with be. سوالاتی که با فعل be هستند. مثل are you hungry؟ آیا گرسنه هستی؟ Are you hungry؟ Is there a bank near here؟ آیا در این نزدیکی بانکی وجود داره؟ پس سوالات to be اول فعل to be قرار میگیره. To be am, is, are هست. گذشتهشون هم چی هست؟ was و were هست. was برای مفرد، were برای جمع، یعنی اونهایی که حالت جمع دارن. حتی you که دو حالتش مفرد و جمع هست باید با were بیاد. خب فعل to be رو اول میاریم بعد subject رو میاریم. جمله اصلیش به چه صورت بوده؟ You are hungry. انورتشون میکنیم، جابجاشون میکنیم. فعل to be رو میاریم اول، subject رو میاریم دوم، میشه سوالی. You are hungry میشه are you hungry. There is a bank near here. یه بانک تو این نزدیکی هست. is رو میاریم اول، there رو میبریم دوم. گذشته هم همینطور. That was noise. Was that noise؟ حالا what was that noise؟ WH ها هستند. Where are you from؟ اهل کجا هستید؟ Where were you born؟ کجا به دنیا آمدید؟ پس همیشه WH ها رو در ابتدا میاریم برای سوال. Make questions with the verb be by inverting the verb and the subject. جابجا میکنید فعل رو، فعل to be رو با سابجکتتون و جمله سوالی میسازید. She is a teacher. Is she a teacher؟ به این صورت. اون معلمه. آیا اون یک معلمه؟ میریم قسمت 1B. Simple present حال ساده. I, you, we, they. سابجکت هامون هستن. He, she, it. سابجکت هایی هستن یا ضمایر ما هستن که سوم شخص مفرد هستن. Third singular person هستن. Positive or affirmative sentence, negative and question. First with the positive sentence. I usually work at home. معمولا در خونه کار میکنم. I usually work at home. حال ساده هست. من معمولا در خونه کار میکنم. یک کاری رو که همیشه داریم انجام میدیم با حال ساده میگیم. قید تکرار کجا قرار گرفته؟ usually نشون میده که معمولا من این کار رو انجام میدم. قبل از فعل اصلی قرار گرفته. بین سابجکت و فعل اصلی قرار گرفته. برای he, she, Holly knows me very well. هالی منو خیلی خوب میشناسه. knows me. سوم شخص مفرد. third singular person. We add s at the end of the verb. s رو به انتهای فعل اضافه میکنیم. They don't live near here. اونا تو این نزدیکی زندگی نمی کنن. نگاتیو هست. قبل از فعلمون که حالت اصلی داره
don't آوردیم. do not بوده مخفف شده contraction صورت گرفته میگیم don't. They don't live near here به صورت عامیانه هست در گفتگوها استفاده میشه. زمان نوشتن باید بنویسیم they do not live near here مگر اینکه نقل قولی باشه. برای it doesn't often rain here اینجا اغلب بارون نمیباره. it does not شده doesn't rain و قیدم آورده doesn't often rain here. Question: Do you speak French؟ ساختار رو در بالا خوندیم. آیا فرانسوی صحبت میکنید شما؟ Does Alice like pop؟ آیا الیس از موسیقی پاپ خوشش میاد؟ پاسخها Yes I do, No I don't. یادمون باشه وقتی که از ما yes or no question پرسیدن باید با yes or no جواب بدیم. Yes I do, No I don't. برای سوم شخص yes he does, yes she does, no he or she doesn't. Use the simple present for things you do every day, every week, every year, or for things that are generally true or always happen. حال ساده رو برای چیزهایی که هر روز، هر هفته، هر سال و یا چیزهایی که به صورت کلی یک حقیقتی هستند یا همیشه رخ میدن مثل طلوع خورشید، مثل حقایق طبیعی، برای اونها ما حال ساده رو استفاده میکنیم. Use don't or doesn't to make negative sentences and do or does to make questions. همونطور که در بالا گفتیم don't و doesn't رو برای منفی کردن حال ساده و do و does رو برای سوالی کردن استفاده میکنیم. Spelling rules for the third person s, he, she, it. Base form شکل اصلیمون هست work, study, finish, go, do, have. Third person ما به این شکل میشه میگیم I work, he works. یه اس میگیره در انتها. study یه دونه کانسوننت داره یه دونه y داره میشه studies. he studies yش برداشته میشه ies میگیره. finish در انتها sh داره میشه finishes. we add es after ch, c, g, sh, s, z and x. Remember this rule. همیشه به خاطر داشته باشید این قانون رو که بعد از CH, C, G, SH, S و Z که در انتهای فعلمون قرار میگیره میخوایم سوم شخصش بکنیم ES اضافه میکنیم. مثل watch تماشا کردن I watch, he or she watches. به این صورت. Go و do چه اتفاقی میفته؟ Go میشه goes, do میشه does. فعلایی که به این شکل باشن به این شکل هم ES میگیرن. Have irregular هست نمیگیم haves میگیم has. Change to s. به این صورت have رو میگیم has. Adverbs and expressions of frequency. قیود داریم و عبارتهای تکراری. تکرار زمان هست. We often go out on Friday night. We often go. اغلب. شبای جمعه میریم بیرون. often قید تکرار هست. Adverb of frequency. قید زمانی هست که تکرار رو داره نشون میده. چقدر تکرار؟ We often go. اغلب میریم. جاش هم بین subject و فعل اصلی هست. و she doesn't usually study on weekends. معمولا آخر هفته ها مطالعه نمیکنه، درس نمیخونه. She doesn't usually study. بازم قبل از فعل اصلی قرار گرفته. بعد از auxiliary در حالت منفی. usually یعنی معمولا. I am never sick. من هیچ وقت مریض نیستم. Never sick. Where is the verb? verbش کجا هست؟ I am. پس چرا never که قید تکرار هست بعد از فعل قرار گرفته؟ میگیم قید تکرار قبل از فعل اصلی قرار میگیره مثل go, do و غیره و بعد از فعل to be قرار میگیره در جمله. اگر جمله ما to be داشته باشه فعلش to be باشه قید تکرار باید بعدش بیاد. نمیگیم I never am sick. میگیم I am never sick. I am always sick. I am always sick. به این صورت. یا he is always late for work. اون همیشه برای کار دیر میکنه. دیر میرسه سر کار. He is فعل to be هست. بعدش قید تکرار میاد. She gets up early every day. Every day expression of frequency هست.
دیگه قید تکرار نیست. adverb of frequency نیست. جای expression of frequency هم معمولا در انتها هست. She gets up early every day. اون هر روز زود بیدار میشه، بلند میشه از رخت خواب. We have English classes twice a week. 2 بار در هفته انگلیسی کلاس انگلیسی داریم. Twice یعنی 2 بار. Once داریم و twice. Once یعنی یه بار. O-N-C-E. Twice یعنی 2 بار. بعد از اون دیگه باید بگیم 3 times, 4 times و غیره. 1. We often use the simple present with adverbs of frequency always, usually, often, sometimes, hardly ever, and never. simple present رو اغلب با adverb های frequency همیشه، معمولاً، اغلب، بعضی وقتها، به ندرت و هرگز به کار میبریم. adverbs of frequency go before the main verb. قیدهای تکرار قبل از فعل اصلی میان. adverbs of frequency go after be. بعد از be قرار میگیرن، یعنی بعد از فعل to be که مثالاش رو گفتیم اینجا. She's never sick نمیگیم she's sick never. Remember to use a positive verb with never. این رو هم دقت داشته باشید که با never ما فعل مثبت به کار میبریم. مثل فارسی نیست بگیم که اینجا هرگز باران نمیبارد. فعلمون منفیه، نمیبارد. نه منفی داره. در انگلیسی میگیم هرگز میگیم it never rains. فعل مثبته. نمیگیم it doesn't never rain. پس با never یادتون نره فعل به صورت مثبت میاد. هرچند معنای جمله منفی میشه. 2 expressions of frequency every day, once a week, etc. usually go at the end of a sentence. عبارتهای تکرار زمان مثل every day, once a week, هر روز، یه بار در هفته و غیره معمولا در انتهای جمله میان. میریم قسمت پایین. وبسایت مجموعه زبان ایرانی. 1C present continuous be plus verb plus ing. 1. What are you doing? داری چی کار میکنی؟ What are you doing? Present continuous هست. داری چه کار میکنی؟ حال استمراری، یعنی در زمان حال یک کاری استمرار داره. B پاسخ میده I'm sending a message to Sarah. دارم یه پیام به سارا میفرستم. به سارا دارم پیام میفرستم. 2. My brother is taking a 2-month vacation in the US. برادرم داره یه تعطیلات 2 ماهه رو توی ایالات متحده میگذرونه. Is taking a 2-month vacation. In this picture, the woman is standing near the window. در این تصویر یا این عکس خانومه کنار پنجره ایستاده. Is standing. توضیح میده پایین. Use the present continuous. 1. For things that are happening now at this moment. برای چیزهایی که همین الان دارن اتفاق میافتن توضیح میدیم. مثل What are you doing? داری چی کار میکنی؟ I'm sending. 2. For temporary things that are happening now, this week, etc. بعضی چیزها هم حتما لزوما نباید در زمان حال که داریم صحبت میکنیم اتفاق بیفته و یا ببینیم اون کار رو در حال انجام شدن باشه. مثلا حتما ببینیم he's watching television یا حتما he's writing. بعضی چیزها مثلا شما دارید انگلیسی میخونید میگید که I'm studying English. دارم میخونم. حول و حوش حال هست. این هفته، این ماه، این سال یه چیزی رو دارید یک نواخت دارید انجام میدید. مثل my brother is taking a 2-month vacation. یک تعطیلات 2 ماهه رو داره میگذرونه، یعنی وسط این تعطیلات هست. Or to describe a picture. وقتی دارید یه تصویری رو توصیف میکنید مثل این میمونه که شما دارید از پنجره‌ای به تصویر بیرون از پنجره نگاه میکنید. خب چطور توصیف میکنید؟ به عنوان مثال میگید I can see a man, he is standing, she is sitting. به این صورت. خب برای توصیف تصویر هم همین کار میکنید. هر وقت پیکچر رو جلوتون گذاشتن باید به این صورت بیایید حتما توصیف بکنید. خب این جدول نشون میده که I is the first person, so we say I'm working, I'm not working. با am فعل present continuous رو میسازیم I am. اما وقتی you, we, they داشته باشیم که حالت جمع رو دارن
باید براشون are رو به کار ببریم. You are working, we are working, they are working. همین رو منفی کنید. You aren't working, we aren't working, they aren't working. اونا در حال کار نیستند. ولی برای he, she, it باید فعل is رو بیاریم. He is working, she is working, it is working. منفی is رو میایم منفی میکنیم. فعل to be رو با آوردن not پشت سرش منفی میکنیم. به همین سادگی. Are you working? Is he working? سوالیش هست. invertش کردیم. You are working. are رو آوردیم اول. you رو بردیم دوم. She is working or he is working میشه is he working? پاسخ برای are you working? Yes I am. No I'm not. Yes he is. No he isn't. Spelling rules for the ing form. وقتی که میخوام ing بدیم یه وقتی جایی تغییر داره. بیس فرمت cook باشه خیلی ساده است میشه cooking ing میگیره. اما استادی چی کار میکنه؟ استادی باید ing بگیره هیچ تغییری نمیکنه. ولی live که ای داره در انتها ایش کات میشه cut the final e and add ing. live باید ایش برداشته بشه. use باید ایش برداشته بشه. وقتی using می نویسید I'm using your phone for example باید ایشو بردارید و ing اضافه کنید. run یه حرف کانسوننت داره و یه دونم با صدا داره. چی کار میکنیم؟ دابل میکنیم کانسوننت آخر رو. double the final consonant and add ing. run میشه running. stop میشه stopping. به این صورت او پی داره پی انتها دابل میشه. simple present or present continuous. حال ساده یا حال استمراری کدوم استفاده کنیم؟ what do you do؟ شغلت چیه؟ I work for Microsoft. من برای مایکروسافت کار میکنم. what are you doing؟ داری چی کار میکنی؟ I'm checking my email. پشت کامپیوتر نشستم دارم ایمیل چک میکنم. این دیگه شغل منو نمیپرسه. وقتی میگم what do you do یک کار طولانی مدت هست. یک کار پرمننتی هست. یه هابیتی هست. وقتی میگم what are you doing around now دارم صحبت میکنم. Use the simple present for things that are generally true or always happen. حال ساده رو برای چیزهایی که معمولاً صحیح هستن و همیشه اتفاق میافتن استفاده میکنیم. Use the present continuous for an action happening now or at this moment. حال استمراری رو برای فعالیتی که الان داره اتفاق میفته یا در همین لحظه داره اتفاق میفته استفاده میکنیم. حال استمراری یادتون نره گفتیم ممکنه که زمانش طولانی تر هم باشه. یه چیزی از مدت‌ها پیش شروع شده داره انجام میشه. مثل خوندن شما زبان دارم میخونم. I'm learning English. نه فقط الان دارید مطالعه میکنید که you're studying it. You're learning English. For example, you started it 1 month ago, 1 year ago, and you're in the middle of it. We normally use verbs that describe states or feelings, non-action verbs. For example, want, need, like in the simple present, not continuous. بعضی از فعلها مثل want, need و like اینها اکشنی نیستن. ببینید like اکشنی وجود نداره. چیزی که به صورت انتزاعی هست. احتیاج داشتن، کاری رو انجام نمیدید. want خواستن. اینا نان اکشن هستن. اینها رو به شکل استمراری به کار نمیبریم. نمیگیم I am wanting. تا حالا نشنیدید. I am needing نشنیدید. به این dلیل هست که non action verbs رو ما به صورت simple present به کار میبریم. I want an ice cream. I need a, for example, hammer. حال استمراری به اینها رو به کار نمیبریم. خسته نباشید. Unit 1 Grammar به پایان رسید. تمرین های صفحه روبرو رو حتما انجام بدید با استفاده از درسی که الان خدمتتون دادیم. موفق و مؤید باشید. به نام خدا. Describing people Vocabulary Bank از Unit 1 رو انجام میدیم. Number 1 Appearance هست. Match the sentences and pictures. به تصاویر کتاب نگاه کنید. شماره داره. باید با جملات با هم مچشون کنیم. What does he or she look like؟ در مورد look like وقتی گفتیم میپرسیم یعنی appearanceش چطور هست. She has curly red hair. اون موهای فر قرمز داره. Number 2 She has long straight hair. اون موی بلند صاف داره. Number 3 هست. Long straight hair. در مورد ترتیب این صفت ها هم در قسمت پایین صحبت میکنیم.
She has big blue eyes. Number 1 هست. چشمای بزرگ آبی داره. She has dark wavy hair. اون موی تیره موجدار داره. Number 6 هست. یعنی curly نیست. straight هم نیست. بین curly و straight میشه. He has a beard and a mustache. ریش داره و سیبیل. Number 5 هست. He's bald. Number 4 هست. یعنی تاسه. مو نداره. He is very tall and thin. Number 7. خیلی بلند قد و لاغره. Thin. He is short and a little overweight. اون قدش کوتاست و کمی اضافه وزن داره. Overweight. همیشه گفتیم. نمیگیم fat هست. میگیم اضافه وزن داره که مؤدبانه تر باشه. Number 9 هست. He is medium height and slim. Number 8. medium height هست و slim هست. یعنی قد متوسطی داره و اندام تراشیده و مرتبی داره. یعنی نه overweight میشه و نه thin میشه. خب قسمت B 1.10 داره listen and check که میتونید به فایل صوتیش گوش کنید. این کار رو انجام دادید. میتونید شما هم دوباره به فایل صوتی نیتیو سپیکر گوش بکنید و ببینید که چطور تلفظ میکنن. در قسمت magnifying glass که نوت گذاشته thin or slim, fat or overweight. thin و slim رو در برابر هم گذاشته و fat و overweight رو بخوام ببینیم تفاوتشون چی هست. Thin and slim are both the opposite of fat, but slim means thin in an attractive way. thin و slim هر دوتا لاغر رو نشون میدن. opposite fat هستن. اما slim به این معنا هست لاغر به شکل جذاب. یعنی مرتب باشه. بدنش چربی اضافه نداشته باشه. به این شکل. و خیلی هم لاغر و استخوانی هم نباشه. Fat is not very polite. Fat یعنی واژه fat خیلی polite نیست. مؤدبانه نیست. It is more polite to say someone is a little overweight یا overweight. پس وقتی خواستیم مؤدبانه تر بگیم میگیم که somebody or my friend for example is overweight. اضافه وزن داره. و یا a little overweight. کمی اضافه وزن داره. Using two adjectives together. خب دو تا صفت رو حالا میخوایم با هم استفاده بکنیم. چه کار میکنیم؟ ترتیب داره صفت ها. We often use two adjectives together without and to describe hair or eyes. For example, she has long curly hair or he has big brown eyes. اغلب دو تا صفت رو بدون and یعنی and رو استفاده نمی کنیم. ربطی رو نمیاریم. برای توصیف مو و چشم استفاده میکنیم. مثلا میگیم اون خانم موهای بلند فری داره. یا اون آقا چشمای قهوه‌ای بزرگ و درشتی داره. Adjectives go in this order. صفت‌ها به این شکل قرار میگیرن. Size, style, color and noun. یعنی اول size رو میگیم، بعد style رو میگیم، بعد color رو میگیم و بعد nounش رو میگیم. حالا این noun میتونه hair باشه و یا eyes باشه. البته این سیستم رو میتونیم این ساختار رو میتونیم برای جای دیگه هم استفاده بکنیم. خب پس میگیم size, style, color. hair رو میخوایم مثال بزنیم. میگیم she has long curly red hair. long size هست. curly style موهاش هست و red هم که colorش هست. یا میگیم she has short straight black hair. short straight black hair یعنی سایز میگیم و ستایلش رو میگیم و بعد کالرش رو میگیم. خب یه موضوع دیگه هم وجود داره همینجا اضافه بکنیم. اگر خواستیم نظر خودمون رو بگیم کجا قرار میدیم؟ یعنی خواستیم بگیم که موهای خوشگلی داره، زیبا هست یا اصلا زشت هست، این رو کجا قرار میدیم؟ هر چی که نظر شخصی تر باشه اولتر قرار میگیره. هر چی نظر واقعی تر باشه و شما دیگه نمیتونید بگید که به عنوان مثال کالرش رد هست شما بگید نه گرین هست. هر چی واقعیت بیشتر باشه، درصد نزدیک بودن به واقعیتش بیشتر باشه، به اسم نزدیکتر قرار میگیره. این رو کلید قرار بدید برای خودتون. مثلا وقتی میگید long curly red hair این long اول قرار گرفته یعنی به اپینین شما نزدیکتر هست.
ممکنه یکی بگه لانگ یعنی فرضاً 30 سانت مو باشه، یکی میگه نه لانگ باید 60 سانت مو باشه، یا مثل رپانزل باید چندین متر طول موهاش باشه که بگیم لانگ. پس هرچی اولتر قرار میگیره شخصی تر هست، سابجکتیو تر هست، و هرچی که جلوتر داره میره دیگه واقعیت نزدیکتره و کسی نمیتونه بگه که فرضاً black بگه نه این black نیست این white. پس ترتیبش به این شکل شد: opinion، size، style و color. برای چشم هم به همین شکل استفاده میکنیم. یه نکته رو هم اینجا برای overweight بگیم. over یعنی زیاد پیشوند هست، prefix هست. weight هم که وزنه. overweight یعنی وزن اضافه بیشتر داشتن. اگه اپوزیتش رو بخوام بگیم میگیم underweight. underweight یه سره هم هست مثل overweight. For example, he was 50 pounds overweight or he was 50 pounds underweight. یعنی اون 25 کیلو اضافه وزن داشت یا 25 کیلو وزن کم داشت. وبسایت مجموعه زبان ایرانی. این قسمت بالا personality. Personality. Match the adjectives with the definitions. صفت‌هایی رو باید با تعاریف بیایم مچ بکنیم. What's he like? What's she like? گفتیم وقتی میگیم what's he like یا what's she like دیگه داریم personality رو میپرسیم. در لیست نگاه میکنیم. friendly، فونتیکش هم آورده. friendly، funny، generous، kind، lazy، shy، smart، talkative. Number 1 میگه a person who is open and warm is adjectiveش میشه friendly. friendly. آدمی که اوپن باشه و آدم گرمی باشه، صمیمی باشه، ما بهش میگیم friendly، صمیمی، با محبت. اپوزیتش میشه unfriendly. unfriendly. این رو میتونیم از لیست پایین باید در بیاریم. A person who talks a lot is talkative. کسی که خیلی صحبت میکنه talkative هست. اپوزیتش هم همینجا الان انجام میدیم. تمرین B هست. میشه quiet. quiet. Number 3, a person who likes giving people things is generous. generous. And the opposite is cheap. cheap. که به معنای ارزان و پست میشه. mean هم میتونیم به کار ببریم. mean. هدف در اینجا یادگیری این صفت‌ها هست، اما شما یک کار دیگه هم میتونید انجام بدید، یعنی یک کار معکوس انجام بدید. وقتی میخواید بگید talkative، اگر کسی talkative متوجه نشد چطور باید توضیح بدید talkative رو؟ میگید a person who talks a lot is talkative. و یا quiet, a person who doesn't talk a lot is a quiet person. پس تعریف کلمه رو حتما به انگلیسی یاد بگیرید. اگر تعریف هر کلمه رو شما به انگلیسی بلد باشید، اثر 100% در سپیکینگ شما خواهد داشت. بسیار موفق خواهید شد اگر هر کلمه رو بتونید به انگلیسی توضیح بدید. ادامه میدیم. A person who is friendly. Number 4. And good to other people is kind. کسی که صمیمی هست، با محبت و با دیگران خوب هست میگیم kind هست. و اپوزیتش هم unkind. Number 5, a person who doesn't want to work is lazy. کسی که نمیخواد کار بکنه. و اپوزیتش هم hard working. He is a hard working person. اون آدم سخت کوشیه. Number 6, a person who makes people laugh is funny. کسی که دیگران رو میخندونه funny هست. و اپوزیتش serious. serious یعنی آدم جدی. For example, the general was very serious. general خیلی جدی بود. Number 7, a person who is quick at learning and understanding things is smart. کسی که در یادگیری و درک موضوعات خیلی سریع هست بهش میگیم smart. سینونیمش intelligent هم میشه، باهوش. And the opposite is stupid. stupid or idiot که میشه به معنای احمق یا کنزه. Number 8, a person who can't talk easily to people he or she doesn't know is کسی که نمیتونه به راحتی با کسانی که نمیشناسه صحبت بکنه
shy هست. He or she is shy. خجالتیه. و اپوزیتش هم extrovert هست. extrovert. گفتیم extrovert یعنی برونگرا هست از لحاظ روانشناختی. خب بی رو هم که انجام دادیم. cheap, extrovert, hardworking, quiet, serious, stupid, unfriendly و unkind که صفتهای متضاد صفتهای بالا بوده. میتونید به فایل 1.11 هم گوش کنید، چک کنید. The in pairs ask an answer about a member of your family or a good friend. میتونید با دوستتون این کار رو انجام بدید. در مورد یکی از اعضای خانواده‌تون، یکی از دوستاتون بپرسید و میخواید بپرسید که اپیرنسش چطور هست و یا از لحاظ پرسونالیتی چطور هست. اپیرنس رو چطور میپرسیدیم؟ look like یادتون نره. میگیم what does he look like? What does your sister look like? به این شکل. بی پاسخ میده she's tall and she has short dark hair. بلند قده و she has short dark hair. بلندی مو رو اول گفتیم، بعد رنگ رو گفتیم و بعد اسم رو آوردیم که مو هست. hair. و what's she like؟ پرسونالیتیش رو میگیم. پرسونالیتی راحت میتونید از این صفتایی که در بالا گفتیم استفاده کنیم. friendly, funny, generous, kind و غیره هست. generous رو اگر بالا فراموش کردیم بگیم یعنی که سخاوتمند، کسی که بخشش میکنه. talkative هم که پرحرف هست و بقیه رو که اشاره کردیم. اما nice, funny or fun. Nice is a very common positive adjective of personality. For example, he's a very nice person. Nice describes a person who is friendly and kind. Nice یک صفت بسیار رایج مثبت شخصیتی هست. به عنوان مثال اون آدم خیلی خوبیه. Nice توصیف میکنه که یک فرد صمیمی، دوست داشتنی یا مهربان هست. A person who is funny makes you laugh. اگر کسی میگیم funny هست شما رو میخندونه. A person who is fun is a person who you have a good time with. پس فرق فان و فانی به این صورت هست. فانی کسی هست که شما رو میخندونه، جوک میگه همیشه، و پرسونی که فان هست یعنی آدم باحال یا خوشمشربی هست و اینکه شما از بودن با اون یا وقت گذراندن با اون آدم خوشحال هستید، راحت هستید باهاش. خب این قسمت تموم میشه. میتونید برگردید به پیج 6. به نام خدا. vocabulary bank things you wear page 151. چیزهایی که میپوشیم رو میخوایم کار کنیم. match the words and pictures. خب clothes پوشاک هست. گفتیم clothes به این شکل نوشته میشه، همیشه جمع هست. cardigan number 12 هست. cardigan یعنی ژاکت هایی که به صورت کاموایی هستن. coat number 3 هست، در تصویر میبینید. dress number 2 هست، لباس زنونه. jacket number 9 هست، کاپشنه. جینز رو میشناسید، number 5 شلوار جین هست. pants number 11 هست، شلوارهای پارچه‌ای. shirt number 8 هست، پیراهنایی که یقه مردونه هستن، پیراهنای مردونه. و number 1 که shorts هست، shorts یا شلوارک کوتاه هست، شلوارک یا شلوار کوتاه. و number 6 skirt میشه، skirt. suit number 7 هست، کت و شلوار. sweater number 14 هست، بلوزهای کاموایی هست. و top number 4 هست، لباس زنانه هست که برای بالاتنه میپوشن. و t-shirt number 13 هست، همونطور که در تصویر میبینید حالت شکل تی داره. یه شرطی هست که وقتی نگاه میکنید حرف تی به شکل حرف تی هست. و warm up suit که number 10 هست، لباس گرم کن. warm up خودش یعنی گرم کردن. میریم قسمت بعد footwear. انواع کفش ها هست. boots number 18 هست، boots number 18 که بوت هم میگیم، چکمه هم میگیم. flip flops دمپایی های لا انگشتی هستن که در کنار استخر و غیره استفاده میشه. شماره 19 number 19. sandals number 16 صندل میگیم در فارسی. shoes number 17 هست، کفش. sneakers number 15 هست که کتونی یا کفشای ورزشی رو بهشون میگیم. دسته بعدی accessories هستن. accessories چیزهای تزئینی هستن، چیزهای تزئینی و معمولا اضافه هستن یا به شکل ابزاری مثل دستکش.
belt number 21 کمربنده. cap number 25 کلاه هست، همین کلاهای لبه‌دار یا آفتابی میتونیم بهش بگیم. gloves number 23 دستکش هم به صورت جمع گفته میشن a pair of gloves. و hat که number 27 هست. leggings 26 هست، ساقبندها هستن. scarf 24 شال هست یا شال گردن هست. socks 28 جوراب. tie کراوات هست number 22 و tights number 20 که شلوارای استرچ یا مثل ساپورت هستن. jewelry دسته آخرمون هست، جواهرالات هستن. bracelet number 30 دستبند هست. earrings گوشواره هستن 29. necklace که گردنبند هست number 32 و ring number 31 که حلقه هست. میتونید به فایل صوتی گوش کنید 1.19 و listen and check داشته باشید. cover the words and look at the pictures. test yourself or a partner. میتونید به کلمات نگاه نکنید، خودتون رو تست بکنید، اسامی این وسایل رو بگید یا اینکه از دوستانتون بپرسید و دوستتون رو چک بکنید. وبسایت مجموعه زبان ایرانی. و اما قسمت note wear, carry or dress. خب میخوایم کلمات wear, carry و dress رو توضیح بدیم. use wear for clothes and jewelry or glasses etc. وقتی میخوایم فعل لباس پوشیدن رو به کار ببریم برای پوشاک، جواهرالات و عینک، کلاه ولا هر کدوم از این وسایل اکسسوریز هم که باشه مثل تای باشه میگیم wear. she's wearing a hat. اون کلاه پوشیده. he's wearing sunglasses. اون عینک آفتابی زده. I wear my suit. من کت و شلوار می پوشم. گذشته I wore my hat. wore W-O-R-E کلاه همو پوشیده بودم. پس فعل wear رو برای لباس ها استفاده میکنیم. برای میکاپ هم یادتون باشه فعل wear رو استفاده میکنیم. I wear makeup. use carry for bags, briefcases etc. فعل carry یعنی حمل کردن. حمل کردن کیف، بریفکیس، کیفای کوچیک، کیفای بزرگ همه رو با carry استفاده میکنیم. She's carrying a bag. اون داره یک کیف رو حمل میکنه یا یک کیف رو با خودش داره میبره. She's carrying a bag. Use dress with no object to describe the kind of clothes people wear. dress رو بدون مفعول برای توصیف نوع پوشاکی که مردم میپوشن استفاده میکنیم. مثلا میگیم TV journalists dress very well. خبرنگارای تلویزیون خیلی خوب لباس میپوشن. اینجا dress verb هست. خاطرتون باشه. dress لباس زنانه نیست. Jane always dresses in black. جین همیشه تیپ مشکی میزنه یا لباس مشکی میپوشه. پس فراموش نکنید wear به معنای پوشیدن، object داره در اینجا و carry به معنای حمل کردن. dress هم پوشیدن نوع لباس هست و اینکه we buy some shoes or some pants. We buy some shoes or some pants. نمیگیم I buy a pants or I buy a shoes. به این شکل نمیگیم. میتونیم بگیم I buy some shoes و یا بگیم I buy a pair of shoes. یک جفت کفش. A pair of shoes. pair رو به این شکل می‌نویسیم P-A-I-R و of رو جدا می‌نویسیم O-F. A pair of shoes. A pair of pants. به این شکل میگیم. خب خسته نباشید. وکب صفحه 151 به پایان میرسه. لطفاً برگردید به پیج 8. به نام خدا در بخش writing هستیم. writing unit 1 describing a person. توصیف یک فرد یا یک شخص. نکته رو در قسمت ابتدایی writing بگم چون یونت 1 هست و اولین writingی که داریم هست. writingی که در این کتاب شروع شده بسیار منظم و مرتب هست و آموزش خیلی خوبی داره میده تو بحث writing. امیدوارم که حتما این قسمت writing رو با دقت پیگیری بکنید چون برای writing شما در زمینه کاریتون، حالا هر کاری که هست، بحث عمومی فعلا یا در حد اکادمیک هم در بخش‌های بالاتر که پیش بریم بهتون کمک میکنه
حتی در نگارش فارسی هم بخش‌های جمله، بخش‌های نامه و بخش‌های رایتینگ رو به شما کمک می‌کنه چطور طبقه بندی کنید، چطور قسمت به پاراگراف هر پاراگرافی چه چیزی رو باید شروع کنید، چطور شروع کنید. به عنوان مثال در این درس توصیف یک فرد رو میاد قشنگ به شما در پایین میگه که تو پاراگراف 1 اسمش رو، نشنالیتیش رو، سنش رو و ورک و یا استادیش رو باید طرف بنویسه. تو پاراگراف 2 باید فیزیکال اپیرنس خودش رو بگه و پاراگراف 3 پرسونالیتی رو میاد توضیح میده و پاراگراف 4 میاد هابیز اند اینترست میاد باید توضیح بده. اینطور نیستش که همه چیز در هم باشه و به هم ریخته باشه. اصول نگارش رو در رایتینگ هایی که پشت هم قرار گرفته که فکر می‌کنم 6 درس رایتینگ باشه بسیار عالی به شما درس خواهد داد. میریم قسمت اول. Read Charlie's email. The computer has found 10 mistakes. They are grammar, punctuation or spelling mistakes. Can you correct them? حتما با نرم افزار مایکروسافت آفیس ورد کار کردید. وقتی که میایید مخصوصا انگلیسی کار میکنید، تایپ میکنید، ایراد داشته باشه تایپینگتون، حتما دیدید اگر ایراد املایی داشته باشید، سپلینگ داشته باشید، زیرش رو قرمز میزنه، یعنی باید برید ریویو کنید و ببینید چه ایرادی داره. اگر پانکچویشنش یا اون نقطه علائم نقطه گذاری یا سجاوندی رو رعایت نکرده باشید، مثل نقطه، کاما، پرانتز و غیره رو رعایت نکرده باشید، زیرش رو آبی میزنه. و گرامری اگر ایراد داشته باشید، مثلا به جای have has نوشته باشید، خودش چک میکنه جمله شما رو و زیرش رو سبز میکنه. یعنی اونجا باید شما برید دنبال ایراد گرامری باشید. اونجا میتونید بگردید و باز هم ورد به شما کمک میکنه که چه چیزی بهتر خواهد. خب این توضیحی که این علائم در ورد دارن. Can you correct them؟ در این درس چارلی یه ایمیلی میخواد بنویسه و نوشته اینجا کامپیوتر یا اون نرم افزارش 10 تا ایراد پیدا کرده که ایراداش گرامری هستن، پانکچویشن، اسپلینگ میستیکس هستن. بریم با هم بخونیم و ایراداش رو برطرف کنیم. From چارلی که آدرسش هست و to لوسی که اسم طرفی که براش داره میفرسته و سابجکتش Hi from Mexico. وبسایت مجموعه زبان ایرانی. Hi Lucy, my name is Charlie. Well, it's really Carlos, but everyone calls me Charlie. سلام لوسی، اسم من چارلیه. در واقع اسم من کارلوس هست اما همه منو چارلی صدا میکنن. I'm from Mexico City. من اهل مکزیکو سیتی هستم. And I live at home with my parents and my dog. و در خونه با پدر مادرم و سگم زندگی میکنم. I have 21 years old. I have 21 years old. گرامری ایراد داره. میگیم I have اشتباه هست. میخوایم سنمون رو بگیم، میگیم I am 21 years old و یا I am 21 به همین سادگی. And I'm in college و در کالج هستم، یعنی در دانشگاه درس میخونم. I'm studying physics. ing گذاشته اما وایش رو حذف کرده. این اشتباه چارلی بوده یا کارلوس بوده. باید وای بذاره بعد از دی و وای رو حذف نکنه، فقط ing اضافه میکرد. من دارم فیزیکس میخونم، یعنی رشته فیزیک میخونم. I'm in my last year. سال آخری هستم. And I really like it. و واقعا هم از این رشته خوشم میاد. I'm going to tell you about myself. میخوام در مورد خودم بهتون بگم. As you can see from the photo. همونطور که در عکس میبینید فوتو اشتباه هست. Okay? It's a spelling mistake. P-H-O-T-O. I have black hair and brown eyes. اشتباه گرامری داره. به خاطر اینکه ما نمیگیم brown eyes. 2 تا چشم هست درسته، اما صفت رو ما در انگلیسی جمع نمیبندیم. Brown eyes is right. My father always says I have a big nose. پدرم همیشه میگه که من یه بینی بزرگ دارم. But I don't think so. اما من اینطور فکر نمی کنم. I think it's a nice nose. من فکر میکنم که این بینی زیبایی هست، بینی خوبی هست. I think I'm a positive person. داره پرسونالیتیشو حالا میگه. من فکر میکنم که آدم مثبتی هستم. My friends say spelling mistake داره اینجا. Friends F-R-I-E-N-D-S say I'm funny and it's true. دوستانم میگن که من فانی هستم، آدم جوکی هستم، میخندونمشون و این واقعیت داره. I like making people laugh. من از اینکه مردم رو میخندونم خوشم میاد. But I can't to be serious too when I need to be. I can't to be is wrong. I can't to be از لحاظ گرامر اشتباه داره. I can't be serious. I can't be serious یعنی وقتی که لازم باشه میتونم جدی هم باشم. I can be میتونم باشم. I don't رو باید از لحاظ punctuation n بعدش باید یه apostrophe بگیره
و many free time علاوه گرامر اشتباه هست. I don't have much free time. زمان قابل شمارش نیست. much free time because علاوه writing یا spellingش mistake داره. BECAUSE صحیح هست. when I'm not in class. پس وقتی که در کلاس نیستم وقت آزاد زیادی ندارم. I have to do projects or write reports. باید پروژه های رو انجام بدم یا گزارشات یا تحقیقاتم رو بنویسم. But when I can, اما وقتی میتونم I like watching TV series, especially science fiction series and comedies. اما وقتی که میتونم یعنی free time داشته باشم از تماشای سریال های تلویزیونی خوشم میاد، خصوصا ساینس فیکشن علمی تخیلی، سریال های علمی تخیلی و کمدی. I watch them in English with subtitles. English همیشه باید با ای کپیتال نوشته بشه. یادتون باشه. ای رو درست میکنید. With subtitles. اونها رو همیشه با سابتایتل یا زیرنویس انگلیسی هم نگاه میکنم. I also like playing computer games like World of Warcraft and StarCraft. انجام بازی های رایانه‌ای رو هم دوست دارم مثل World of Warcraft و StarCraft رو. Please write soon and tell me about you and your life. لطفاً زودتر به من پاسخ بده و در مورد خودت و زندگیت برام بنویس. Best wishes بهترین آرزوها چارلی. پس در قسمت اول اومدیم چیکار کردیم؟ name, nationality, age, family, work و study رو اومدیم گفتیم. بعد اومدیم physical appearance رو گفتیم چه شکلی هستیم و بعد اومدیم personality رو گفتیم و بعد هم hobbies and interests رو گفتیم و بعد به این شکل هم بستیم. best wishes بهترین آرزوها اسم رو هم می‌نویسیم. Part B, read the email again from the beginning, then cover it and answer the questions from memory. یه دور دیگه حالا که اینا رو اصلاح کردید بخونید ایمیل رو، بعد بیایید از حافظتون کمک بگیرید بدون اینکه نگاه کنید پاسخ سوالات رو بدید. Number 1, where is Charlie from? Mexico City. He's from Mexico City. Number 2, what's his real name? It's Carlos. Who does he live with? اون با کی زندگی میکنه؟ He lives with his parents and his dog. What does he do? شغلش چیه؟ He is a student. What does he look like? اون چه شکلیه؟ He has black hair and brown eyes and a nice nose. What's he like? What's he like? Personality رو میپرسه. He thinks he's a positive person and funny and sometimes serious. What are his favorite free time activities? Watching TV series, especially science fiction series, and comedies. Playing computer games is the last one. Write a similar email about you or a person you know. Write 4 paragraphs. 4 تا پاراگراف باید بشینید بنویسید. در این 4 تا پاراگراف باید یا در مورد خودتون بنویسید یا یه شخصی رو که میشناسید. در پاراگراف اولش name, nationality, age, family, work و یا study رو مینویسید. پاراگراف 2 physical appearance رو میاد بنویسید و پاراگراف 3 personality، پاراگراف 4 هم hobbies and interests رو میاد بنویسید. check your email for mistakes. میذاریدش تو وورد ببینید که چه ایرادایی رو میگیره. گرامر رو میگیره با سبز نشون میده، پانکچویشن رو با بلو نشون میده و سپلینگ رو با رد نشون میده. خسته نباشید. بتونید برگردید به پیج 7 و ادامه درس. موفق باشید.